بریم سال 2020 انگلیس، لندن. یه مرد به پشت دراز کشیده و منتظر جراحیش شروع شه. اما موضوع اینه این مرد توی بیمارستان نیست، بلکه توی یک زیرزمین بدبو و داغون و تاریکه. جراحش نه فیس ماسک داره و نه حتی لوازم جراحیش بهداشتی و درست و مناسبه. یه چاقوی آشپزخونه دست قرمز کثیف دستشه و دور تا دورش پر از دوربینه که داره این جراحی رو ریکورد میکنه تا لایف توی اینترنت پخشه. یک عالمه بیننده وجود داره که دارن این جراحی آنلاین رو میبینن و همینطوری نان استاپ توی کامنت ها از این آقای جراح تشکر میکنن. و نکته وحشتناکتر اینه که تمام این بیننده ها برای دیدن چنین صحنه‌ای پول دادن، اما جراحی اصلا خوب پیش نمیره و این بیمار بیچاره رو منتقل میکنن به یک بیمارستان واقعی تا دکترها و جراحهای واقعی بتونن از اون قصابی وحشتناکی که داشت روش انجام میشد نجاتش بدن. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشی. اگر شما هم مثل من بررسی پرونده های عجیب جنایی رو دوست دارید، حتما سابسکرایب کردن و لایک کردن رو در نظر داشته باشید. قبل از شروع پرونده 2 مورد رو بگم. یکی این که من هنوز سرماخوردگیم خوب نشده، یعنی میدونید چه مدلیم، خوب شدم و مثلا دیگه تب و لرز ندارم، این حالت ها رو ندارم، ولی خب صدام هنوز گرفته، خودم حس میکنم. و اینکه سرفه های خشک برام مونده. بعد یه مقدارم دماغم کیپه و نفسگیری برام سخت میشه و فکر میکنم که با توجه به پرونده امروز که پرونده طولانی هم قراره بشه، داستان دارم من. خیلی ویروس عجیبیه، یعنی میدونید یه مدلیه که چند روز اول آدم میفته، بعد حالش خوب میشه، بعد دوباره انگار ویروس خودشو نشون میده. و اما مورد دوم، بچه‌ها پرونده امروز خیلی سنگینه و منو میشناسید، وقتی یک پرونده رو میگم سنگین باید بهم اعتماد کنید، واقعا سنگینه، خیلی عجیبه، واقعا دلخراشه. و توصیه‌ام بهتون اینه که حتما اپیزود امروز رو توی شرایط روانی مناسب تماشا کنید و تنها باشید و اصلا هم غذا دم دستتون نباشه. و فکر میکنم این پرونده به خصوص برای آقایون شنیدن یا دیدنش خیلی باید دردناکتر باشه. توی اینترو از یک جراحی صحبت کردیم که توی زیرزمین داره اتفاق میفته. یک زیرزمین خیلی افتضاح، تاریک، بدون لوازم بهداشتی، یک فضای واقعا کریپی. و گفتیم وضعیت این جراحی obviously انقدر بد پیش میره که اون مرد رو مجبور میشن منتقل کنن به یک بیمارستان واقعی توی یک اتاق جراحی واقعی. اما آیا اون بیمار زنده میمونه؟ نمیدونم، بیمار یا قربانی بهتره صداش کنیم. اصلا چه نوع جراحی داشت اونجا انجام میشد؟ یا اینکه چرا یک نفر باید تو زیرزمین خونه خودش یک آدم دیگر رو جراحی کنه و بعد ریکوردش کنه، لایو ازش بذاره و بقیه هم بابت دیدن این صحنه پول بدن و ذوق کنن، تشویقش کنن؟ برای پاسخ به همه این سوالها باید بریم با یکی از اون 2 نفری که اون روز توی زیرزمین بودن بیشتر آشنا شیم. مریس گوستافسن یا گاستیفسن سال 1977 توی یک شهر بندری کوچیک و روستایی در نروژ به دنیا اومد. میدونم که گفتم پرونده توی انگلیس در جریانه، حالا ما هم به انگلیس میرسیم. مریس تک فرزند بود، اما نه از اون تک فرزندهایی که خیلی دوران کودکی تنهایی داشته باشه. تمام فک و فامیل، مادر بزرگ و پدر بزرگ و عمو و خاله و دایی و اینا همه با هم زیر یک سقف زندگی میکردن. واسه همین جزو تک فرزندهایی بود که هیچ وقت کودکی تنهایی نداشت. با این حال از همون کودکی توی جمع خیلی آروم بود و کلاً توی جمع قرار گرفتن اذیتش میکرد، معذب میشد. میدونید از اون بچه‌هایی نبود که وقتی توی شلوغی دلبری میکنه و جلب توجه میکنه، شیطونی میکنه. نه، همیشه توی جمع یه گوشه ساکت میرفت میشست. از همون سن خیلی پایین میدونست که گرایشش فرق میکنه نسبت به بقیه آدم‌ها و گیه و واسه همین احساس میکرد که یک تفاوت خیلی بزرگ و اساسی با بقیه آدم‌ها داره. احساس میکرد از آدم‌ها، از بقیه دنیا جداست و خب
این حس براش سخت بود. به خاطر همین موضوع هیچ وقت نمیتونست با بقیه بچه‌ها احساس راحتی که دوست‌ها با هم دیگه دارن، هم سن و سال‌ها دارن رو حس کنه. اکثر مواقع میرفت تو زیرزمین یا مثلا توی حیاط خودش تنها بازی میکرد. و یه صحبت‌هایی هم شده راجع به دوران کودکیش که احتمال میره مریس آتیزم داشته باشه، ولی خب ما راجع به این موضوع مطمئن نیستیم. خب اگر که این بعد از پرونده درست باشه و واقعا آتیزم داشته، میدونیم که کودک‌ها در این شرایط حس متفاوت بودن رو کاملا میفهمن، مخصوصا اگر همسن و سالها یا بقیه بزرگترها درکشون نکنن و نتونن سری رفتارهای خاص رو باهاشون انجام بدن. اما به طور کلی مریس بچه خوبی بود، خجالتی بود، آره خیلی خونگرم نبود، با بقیه شیطون نبود، اما ذات مهربون خوبی داشت و کودک درد سرسازی نبود. تا برسیم به سال 1991 که مریس حدوداً 14 ساله شده. مریس با یک کتابی آشنا میشه که این کتاب در رابطه با آناتومی بدن بود و یک کتاب آناتومی بدن ساده، میدونید، نه از این کتاب‌های مثلا چطوری بگم خیلی حرفه‌ای یا مخصوص افراد بزرگسال یا مخصوص آدم‌هایی که متخصصن، نه یک کتابی که عمومی در دسترس همه میتونه باشه. این کتاب یک کتاب کاملا آموزشی بود، اما باعث شد به قولی سیمپیچی مغز مریس عوض شه. اصلی ترین صفحه‌ای که توی این کتاب برای مریس خیلی عجیب بود و یه جورایی بعدها مسیر زندگیش رو تغییر میده. یک صفحه‌ای بود از یک گروهی از مردهای هندی که خواجه بودن، یعنی کسایی که کل آلت تناسلیشون با جراحی برداشته شده بود. این اولین باری بود که مریس داشت با همچین مفهومی آشنا میشد و چنین کانسپتی رو میدید. خب قطعا همتون میدونید خواجه کردن یه نفر یعنی چی و نمیخواد من خیلی زیاد توضیحش بدم، ولی چیزی که برای من خیلی جالب بود توی این پرونده و داشتم راجبش تحقیق میکردم، تاریخچه این خواجه کردن بود. و بچه‌ها قبل از ادامه داستان من یه چیزو بهتون بگم. من با کلمه ختنه و اخته، اگر درست بگم، خیلی مشکل داشتم، چون معادل فارسی این دوتا کلمه رو نمیدونستم. ختنه رو شنیده بودم ولی اخته رو نشنیده بودم و با چند نفر صحبت کردم و واقعا خنده‌دار بود. میدونید شرایط من خنده‌دار بود چون گوشی رو برداشته بودم، همینجوری به دوستام تکست میدادم یا وایس میدادم، گفتم ببین تفاوت ختنه و اخته چیه، و دوستام هم اینجوری بودن که girl what the چیه داری و اما میپرسی. حالا منم وسط اسکریپت آماده کردم میگفتم بابا واسه پرونده جنایی بگو بدو. خلاصه خیلی سخت بود که بتونم تفاوت ختنه کردن و اخته شدن رو در واقع اگه درست بگم متوجه شم. هنوزم کامل برام جا نیافتاده و ما با این دوتا کلمه کار داریم تو این پرونده. اوکی believe me خیلی کار داریم و اگر جایی من در طول کیس این دوتا اصطلاح رو حالا جا به کار بردم، واقعا پیشاپیش عذرخواهی میکنم، دارم صدم رو دیگه براتون میذارم. حالا بریم به تاریخچه این خواجه کردن که اصلا از کجا چه جوری پیش اومده. من خیلی کلی میخوام بهتون بگم چون نمیخوام پرونده رو تاریخیش کنیم، ولی خب خیلی برام جالب بود. ببینید زمان قدیم برخلاف اون چیزی که شاید خیلی از ماها تصور کنیم، اکثر کسایی که خواجه میشدن اصلا راضی نبودن که این بلاها سرشون بیاد و کاملا برخلاف میل خودشون بود. خیلیاشون جنایتکار بودن، اسیر جنگی بودن یا توی سری از قصرها و دربار و اینجور جاها مجبور به کار بودن و به خاطر اینکه اسیر شده بودن یا مثلا این خواجه سازی بخشی از مجازاتشون حساب میشد یا توی اون قصر داشتن کار میکردن، باید این کار رو روشون انجام میدادن و خارج از انتخاب خودشون بود. اما حالا اصلا آدمیزاد از کجا به عقلش این موضوع میرسه که اوکی مثلا بتونیم کلا اون داستان طرف رو مثلا از بیخ ما ببریم و این خیلی ایده خوبیه. این از کجا اومد تو ذهنشون؟ خیلی قدیم‌تر کشاورزها آلت تناسلی حیوان‌ها رو می‌بریدن به خاطر اینکه اینجوری حیوان هم فرمانبرتر میشد، فرمانپذیرتر میشد. باز شروع شد، باز من کلماتو دارم قاطی میکنم. و همینطور اینکه خیلی بیشتر غذا می‌خوردن. خب وقتی اون حیوان اشتهاش بیشتر شه، بیشتر غذا بخوره، سالم‌تر میشه، درشت‌تر میشه. مثلا اگر یک حیوانی که تو مزرعه داره کار میکنه، خب انرژی و نیروی جسمانی بیشتری داره. اگرم حیوانیه که میخوان بعدن بخورنش، خب چاق و چله‌تره دیگه، برای خوردن بهتره. بعد از یه مدت آدم‌ها به خودشون فکر کردن وقتی این کار رو حیوان‌ها جواب میده، خب شاید روی مردها هم جواب بده و اینو روشون امتحان کنیم. از کجا شروع کردن؟ از امتحان کردن روی جنایتکارهایی که خیلی وحشی بازی در می آوردن به خاطر اینکه بتونن تستوسترون و خشمشون رو بیارن پایین و اون قدرت جنگیدن رو ازشون بگیرن. پس در نتیجه قدیما خواجه
کردن یک نفر چیزی نبود که به انتخاب خودش باشه و ازش لذت ببره. اما الان آدم‌هایی در سراسر دنیا هستن که کاملا داوطلبانه انتخاب میکنن که کل آلت تناسلیشون برداشته شه. تو بعضی کشورها مثل هند، تایلند و حتی آمریکا این عمل به عنوان یک روش درمانی پزشکی کاملا به رسمیت شناخته شده. آدما به دلایل مختلفی دلشون میخواد این عمل رو انجام بدن. مثلا بعضی ها هستن که نان باینری ان و از این جراحی برای تایید جنسیت حساب میکنن، چون که داشتن هر نوع اندام جنسی باعث میشه احساس ناراحتی شدید کنن و این مدلی ان که ترجیح میدن کلا هیچ آلت تناسلی نداشته باشن. یه سریای دیگه ممکنه این کار رو صرفاً واسه تایید جنسیت انجام ندن، بلکه شاید استفاده یا حتی دیدن و داشتن آلت تناسلیشون باعث بشه یاد یه سری تروماهای وحشتناک بیفتن. میدونید یه حالتی بشه که فلش بک زده شه واسهشون به گذشته. واسه همین به عنوان آخرین راه چاره این آدما ممکنه تصمیم بگیرن که همه چیز رو کامل از بین ببرن و به این پروسه میگن نالیفیکیشن. پس اصطلاح نالیفیکیشن رو هم خوب به خاطر داشته باشید، چون در طی پرونده باش کار داریم. فکر میکنم معادل فارسیش میشه پوچ سازی. من گوگل کردم. حتی بچه‌ها یک کامیونیتی خیلی بزرگی از چنین افرادی وجود داره، افرادی که تبدیل به یک جامعه واقعی شدن، نالیفیکیشن انجام دادن و خیلی هم از این تصمیم خوشحالن و دارن خیلی خوب زندگی میکنن. حالا دوباره برگردیم به مریسی که 14 سالشه. توی این کتاب زیست همچین عکسی رو دیده، عکس سری از آدم‌هایی که خواجه هستن به اصطلاح. خیلی براش این کانسپت، این تاپیک جذابه و خودش خبر نداره که چقدر این موضوع میخواد در آینده مسیر و زندگیش رو تغییر بده. مریس بلافاصله بعد از دیدن این تصویر یک حس ارتباط و درک عمیقی نسبت به این موضوع، به این مردها پیدا کرد و از اینجا به بعد فقط و فقط یه چیز توی ذهنش بود، اونم این که من چطوری میتونم آلت تناسلیم رو از بین ببرم. توی همون دوران بلوغ و نوجوانی مریس 2 بار تلاش کرد که آلت تناسلی خودش رو قطع کنه، اونم با روش‌های خیلی وحشتناک. یک بار با کوبیدن چکش تلاش کرد این کارو بکنه، یک بار دیگه هم با ریختن آب جوش روی آلت تناسلیش. خب طبیعتاً مریس موفق نشد که منبولش رو بین ببره، ولی خوشبختانه بعد از این 2 تلاش ناموفق برای مدتی بیخیال شد که دیگه خیلی ورنره بازی نکنه با اون و ولش کنه به حال خودش. فهمید که این روش ها جواب نمیده و حالا اگر هم من میخوام اندام جنسیم رو از بین ببرم باید یه روش بهتری رو امتحان کنم. و میخوام به یک نکته خیلی خوب توجه کنید. مریس هیچ وقت در طول زندگیش خودش رو یک شخص نان باینری معرفی نکرده و واقعیت اینه که هر چقدر توی کیسش جلوتر میریم میبینیم که اون از مرد بودن خودش خیلی خوشحاله و راضیه. تنها مشکلش داشتن اندام جنسیشه که خب همین موضوع خودش به نوعی جندر دیسفوریا محسوب میشه. جندر دیسفوریا یک وضعیت روانشناختیه که توش فرد یک عدم تطابق شدید و عذاب‌آور حس میکنه بین جنسیتی که باهاش به دنیا اومده و بر اساس آناتومی بدنش بهش نسبت دادن و اون جنسیتی که عمیقاً توی مغز و روانش احساس میکنه. مثلا طرف میره جلوی آینه، سینه‌هاش یا اندام جنسیش رو میبینه و با دیدنش یک حس اضطراب و استرس شدید و بیقراری میاد سراغش. یه حالتی که حس میکنه توی یک لباس اشتباه یا یک قفس گیر افتاده. و ببینید فقط به همین سادگی نیست که به خودش اینجوری فکر کنه من دلم نمیخواد دختر باشم، دلم میخواد پسر باشم یا برعکس. نه، مغزش تمام مدت داره بهش دستور میده که من دوست دارم یک چیز دیگه ای باشم، اما بدنم یه شکل دیگه است و چرا بدنم داره این شکل رو من نشون میده. و این رو هم فکر نکنیم که هر کسی به جز گرایش دگرجنسگرا هر گرایش یا هر هویت دیگه داره یا دوست داره داشته باشه به این معناست که درگیر این موضوعه، یا مثلا افراد ترنس همه اینجوریان. نه، ما داریم از یک موضوع روانی صحبت میکنیم و به این معنا نیست که افراد ترنس همشون درگیر این موضوع روانی باشن. مریس با وجود تمام این سردرگمی هایی که داشت دوران مدرسه‌اش رو خوب تموم میکنه. هنوز هم مثل دوران کودکی و بچگیش ساکت بود، تو خودش بود، ولی تو دوران نوجوانی نشون میده که واقعا مخه و از نظر تحصیلی یه جورایی نخبه است. تبدیل شد به یکی از چهره‌های شناخته شده توی های اسکول، یه چیزی تو مایه‌های مثلا نماینده کل مدرسه. و حالا که تو این جایگاه قرار گرفته کم کم
کم از لاک خودش اومد بیرون. الان کلی مسئولیت رو دوشش بود که باید برای مدرسه انجام میداد و به مرور تبدیل شد به یک آدم اجتماعی تر و اعتماد به نفس بیشتر. مریس اواخر نوجوانیش واسه همه اطرافیانش آشکارسازی کرد که گی هست و شد رهبر سازمانی برای آزادی لزبیان ها و گی ها و واقعا نسبت به جامعه‌ای که داشت براشون کار انجام میداد فعالیت میکرد و بقیه افراد کویر کمک میکرد، اشتیاق و مسئولیت نشون میداد و دلسوز بود و تو این خط زمانی خیلی آدم خوب و بی‌آزاریه. کمپین را مینداخت تا آموزش‌های مربوط به افراد کویر رو وارد کلاس‌های تنظیم خانواده کنه. آخر هفته‌ها داوطلب میشد و بقیه آموزش میداد و خیلی زیاد توی جامعه LGBTQ فعال بود و نقش پررنگی داشت. حتی تمام مدت داشت به آماده کردن مراسم پراید کمک میکرد. ولی درست همینجاست که شرایط برای مریس کم کم تغییر میکنه. ببینید کاراکترش این مدلی بود که همیشه توش یک حالت منیپولیتیو داشت و الان با زیاد شدن اعتماد به نفسش این بود هی داشت پررنگ و پررنگ‌تر میشد. به قولی آب ندیده بود وگرنه شناگر ماهری بود. درسش رو توی بیزنس اسکول تموم میکنه و میره سراغ یک شغلی به عنوان رئیس انجمن مسکن. ولی وقتی اونجا کار رو شروع کرد خیلی سریع و خیلی زود فهمید که اوکی میتونه یه مقدار از پولای اونجا رو برداره و بپیچونه و بذاره تو جیب خودش. میتونه یه سری از اینا رو خرج تعمیرات خونه خودش بکنه، چرا که نه. پس شروع کرد به نوشتن فاکتورها و چک‌های الکی برای تعمیراتی که ادعا می‌کرد این شرکت داره مثلا برای آدم‌های دیگه انجام میده، ولی در واقعیت اینطوری نبود و این تعمیرات همه داشت ظرف خونه خودش میشد تا خونه‌شو بازسازی کنه. خب مریس رسما داره دزدی میکنه از شرکت دیگه و از اونجایی که اغلب مواقع طمع میاد سراغ دزدها، این اتفاق برای مریس هم افتاد. هی این رقم رو بالا و بالاتر برد، دزدیشو بیشتر کرد تا اینکه شرکت کاملا متوجه این کسری باجت شد. به کی مشکوک شدن؟ obviously به مریس، چون اون شرکت خیلی شرکت بزرگی نبود که مثلا نتونن بفهمن و این اختلاس رو به پلیس گزارش دادن و مریس از اون شرکت اخراج شد. اما فقط در همین حد بود که از اون شرکت اخراج چه کارش رو از دست بده و یک اخطاری هم از سمت پلیس بگیره. یعنی تنها تنبیه سفت و سختش این بود، نه مثلا افتاد زندان و نه حتی من جایی تونستم پیدا کنم که جریمه‌ای به این شرکت پرداخت کرده باشه. چند سال بعد یک شغل جدید دیگه پیدا میکنه و توی این شغل هم شروع میکنه به اختلاس کردن. اما این بار از همون ابتدا رقمای خیلی بالاتری رو داشت دزدی میکرد و خب قرار بود پاش پیشتر گیر بیفته. پیش خودش فکر میکنه این بارم اگر شرکت بفهمه حالا مثلا اخطاری بهم میدن، پرتم میکنن بیرون، پلیس میاد میگه نکن عزیز منم میگم چشم میرم. ولی این خبرها نبود. این بار 8 ماه انداختنش زندان و وقتی که آزاد شد به نظر اومد که واقعا دیگه داره تلاش میکنه آدم بهتری بشه و زندگیش رو خوبتر بسازه. تصمیم میگیره یک زندگی تازه‌ای رو شروع کنه. میره پستچی میشه، با یک آقایی آشنا میکنه. چند سال بعد یعنی سال 2005 با هم ازدواج میکنن و الان ما توی یک مقطعی هستیم که مریس تبدیل شده به یک مرد متأهل که سر و سامون گرفته و خب ما یک دوره باثبات و تقریباً پر آرامشی رو توی زندگیش داریم میبینیم. مریس و شوهرش واقعا با هم خوشحال بودن، یک زندگی نرمالی رو داشتن تا سال 2012 که تصمیم میگیرن برای همیشه برای ادامه زندگیشون مهاجرت کنن به انگلیس. مریس و شوهرش الان اومدن انگلیس و 2 سال اول رو توی یک شهر ساحلی توی جنوب انگلیس بودن تا حدود سال 2014 تصمیم گرفتن که دلشون میخواد برن به یک شهر بزرگتر، به یک شهر شلوغی مثل لندن و مهاجرت میکنن به اونجا. ما الان توی سال 2014 هستیم. مریس حدوداً 37 سالشه و رسما تبدیل شده به یک لرکر توی چتروم های آنلاین. اونم نه چتروم های آنلاین معمولی بلکه چتروم های خاص و عجیب غریب. بیشتر این چتروم ها کامیونیتی هایی بودن مخصوص فتیش و خیلی هاشون افرادی بودن که فتیش های خاص نسبت به افراد گی داشتن. ولی ببینید وقتی من میگم فتیش، اصلا به فتیش های پیش پا افتاده و ساده فکر نکنید. فتیش هایی که ما توی این پرونده میخوایم ازشون صحبت کنیم اصلا به سادگی مثلا فود فتیش و یه سری فتیش های کامنی که شاید خیلی اوقات ما دیدیم یا حتی خودمون داریم تو زندگی نیست. نه، بذارید سلیقه مریس رو بیشتر براتون توضیح بدم. مریس تو فاز خیلی چیزای عجیب غریب بود، از جمله هاردکور. و خب از اونجایی که ما داریم یک داستانی رو توی یک اپیزود جنایی در یک چنلی که مخصوص پرونده های جنایی است تعریف میکنیم، احتمالاً خودتون میتونید حدس بزنید که تو این مورد هم آدم اکستریمی بود. تمام موارد معمولی یا حتی غیر معمولی در BDSM رو مثل
سادیسم، بانداژ های خفن، نمیدونم فتیش های متفاوت، پوزیشن های عجیب غریب، همه اینا رو کهنه کرده بود، قدیمی کرده بود. اینا براش عادی بود، پیش غذا بود. علاوه بر اینها دنبال فتیش ها و کینگ هایی بود که شاید خیلی از شماها مثل من حتی روحتونم خبر نداره که همچین چیزایی وجود دارن و اکثر این کینگ ها، اکثر این فتیش ها توی بیشتر کشورها غیر قانونی هستند به خاطر اینکه خطرناکن. حالا با تمام این چیزهایی که تا الان از مریس فهمیدیم، پای ثابت نالیفیکیشن فورمز ها بود و یادتون نره اون تصویری که توی 14 سالگی دیده بود هنوز توی ذهنش بود، هک شده بود و میدونید مثل یک خارشی تو بدنش بود که دستش نرسیده بود اونجا رو بخارونه و دلش میخواست بخارونه. شاید با خودش فکر میکرد که اگر من توی این چت روم ها و فروم ها خیلی اکتیو باشم این خارشه کمتر شه و یه ذره میلم حسم بخوابه، ولی خب واقعیت ساختن اکانت توی همچین جاهایی تازه شروع همه چیز بود. توی این فضای آنلاین تمام مدت اکتیو بود و با یک نیکنیمی اسم مستعاری داشت فعالیت میکرد و هر چقدر بیشتر با آدمها تعامل میکرد توی اون کامیونیتی بیشتر و بیشتر شناخته میشد و آدمها بیشتر بهش احترام میذاشتن. یک عالمه دوستای همفکر پیدا میکنه، افرادی که امیال و خواسته هاشون خیلی خاص بودن، درست مثل خودش و میتونستن اون رو درک کنن و ما قراره راجع به یه سری از این آدم‌ها صحبت کنیم چون جلوتر خیلی‌هاشون میخوان تبدیل بشن به قربانی در این پرونده. اما این نکته خیلی مهمی باید بهتون بگم. پرونده امروز چون پرونده خاصیه و خیلی دارکه و خیلی سنگینه، توی گزارش‌های پلیس اسم خیلی از این قربانی‌ها unknown مونده و منم مجبورم روشون اسم مستعار بذارم به خاطر اینکه ما اسم واقعیشون رو نداریم. اولین مهره کلیدی، اولین آدم مهمی که توی این بخش وارد زندگی مریس میشه یک آقاییه که خب ما اسمش رو نمیدونیم و بیاید تام صداش کنیم تا انتها. باز دوباره ما چیز زیادی راجع به تام نمیدونیم، فقط میدونیم که حدوداً هم سن و سالای مریس بود، یعنی توی دهه 30 زندگیش بود. تام زندگی نسبتاً خوبی داشت، از یک خانواده متوسط بود، توی یک مدرسه خوبی درس خونده بود و تام هم مثل مریس گی بود. و اتفاقاً اون هم مثل مریس اواخر نوجوانیش آشکارسازی کرده بود و گفته بود که من گیم. اما با وجود اینکه تام با هویتش رو راست بود و به اطرافیانش گفته بود و خودش هم این موضوع رو قبول کرده بود، یک چیزی از نظر تام غلط به نظر می اومد. همیشه حس می کرد یه چیزی تو بدنش درست نیست، تا اینکه با مفهوم نالیفیکیشن و کامیونیتی نالوها آشنا میشه و اونجا بود که تازه دوزارش میفته اوکی من چرا همیشه این حس رو تو زندگیم داشتم. تام یک حجم زیادی از آشفتگی جنسی داشت و داشت اینو تجربه میکرد و یک حس فیزیکی بدی نسبت به آلت تناسلیش داشت. این حرف خودشه. برای مدتی سعی کرده بود این حس رو سرکوب کنه، درست مثل مریس، اما خب هیچ وقت این حس ولش نکرده بود و همیشه رو مخش بود، رو اعصابش بود. تام دلش میخواست آلت تناسلش از بین بره، حس میکرد که این بخش از بدنش اصلا عضوی از بدنش نیست و اضافه باهاشه و باید کندشه بره. البته هرگز با تراپیست راجع به این موضوع صحبت نکرده بود، با دکتر حرف نزده بود، چون خب معمولا وقتی آدم‌ها چنین حسی میاد سراغشون حتما باید با یک متخصص صحبت کنن. این صحبت هم میتونه رنجشون رو کم کنه، هم میتونه یک راهنمای درستی براشون باشه. مثلا ببینید وقتی آدم‌ها میخوان تغییر جنسیت بدن حتما باید با متخصص‌های پزشکی صحبت کنن، ارزیابی بشن، مسیری که بعد از این تغییر جنسیت ممکنه پیش رو داشته باشن رو بررسی کنن و خلاصه همه چیزو بسنجن تا 100% مطمئن شن که آیا این تصمیم درستی هست که ما میخوایم بگیریم، چون یک تغییر خیلی بزرگه توی زندگی و آدم‌ها باید همینجوری انجامش بدن. ولی خب تام شاید چون دنبال تغییر جنسیت نبود، پیش خودش فکر کردش که نیازی نداره مثلا برام با کسی صحبت کنم. میدونی یه حالتی بود که خب من میخوام کلا جنسیتی نداشته باشم و به این مدل کمک ها و حمایت ها نیاز ندارم و البته یک مقدار اون سالها چنین حمایت هایی هم کمتر در دسترس بود. تام توی شرایط روانی خیلی تاریک و بدی بود و حس میکرد توی دنیا تنها گیر افتاده و واقعا هیچ کس نمیتونه درکش کنه و واقعا هم حس سختیه. یعنی واقعا جزو حساییه که جدا اگر آدم به یک کسی بیان کنه شاید خیلی از آدم‌ها نتونن درک کنن. تا اینکه آنلاین با مریس آشنا میشه و میفهمه که مریس هم دقیقاً همین حس مشترک رو داره و اون هم دلش میخواد از اندام جنسیش خلاص شه، درست مثل تام. خب به خاطر این حس مشترکی که دوتاشون داشتن با هم سریع مچ میشن.
قرار میشه که یک قراری بذارن، همدیگر رو ببینن و این دیت یک قرار خیلی معمولی بود. نه قرار بود که مثلا با هم رابطه جنسی داشته باشن، نه هیچ چیز کینک یا چه میدونم فتیشی چیزی رو هم امتحان کنن، هیچی. فقط یک دیتی که همو ببینن، با هم بیشتر آشناشن، بیشتر حرف بزنن. و به گفته خود تام از همون ابتدا مریس به دلش نشست و خیلی از مریس خوشش اومد. ولی تو همون قرار اول، وسطای قرار اول، ورق بر میگرده. مریس یه دونه کیف بزرگ در میاره، در این کیف رو باز میکنه و به تام نشون میده و توی این کیف چی بود؟ این کیف پر از ابزار جراحی، گیره و قیچی بود که خب البته تمام این لوازم هم کاملا غیر بهداشتی بودن و شروع کرد به گفتن این به تام که ببین ما همین الان میتونیم کار رو تموم کنیم، ما میتونی همین الان از شر آلت تناسلیت خلاص شی. حالا این که مریس این ابزار رو از کجا پیدا کرده بود واقعا نمیدونیم، ولی خب داشت و این کیف خیلی کیف وحشتناکی بود. با اینکه تام راضی بود، اشتیاق داشت که هرچه زودتر آلت تناسلیش رو از دست بده و اصلا این موضوع رو مخش بود، رو روانش بود، مدت‌ها فکرش رو درگیر کرده بود، اما انتظار نداشت تو همون روز اول تو قرار اول طرف بیاد یه کیف بهش نشون بده و بگه بیا بکنیمش، بیا همین الان ببریم بنزمش دور، اونم از سمت یک آدمی که هیچ میدونید مدرک پزشکی نداره. خب تام قطعا میترسه و یه ذره عقب میکشه و پیشنهاد مریس رو رد میکنه. یه حالتی که ببین من دوست دارم از شر این خلاص شم، ولی نه اینجوری، دوست ندارم بمیرم، من فقط میخوام یک قسمتی از بدنم نباشه، نه اینکه کلا جونم رو از دست بدم. anyway این قرارشون خیلی معمولی تموم میشه. آلت تناسلی تام هنوز سر جاشه، سلام میرسونه بهتون و همچنان هم حس خیلی خوبی نسبت به مریس داره. احساس میکنه که دوست جدیدم خیلی آدم خوبیه. حالا مهم نیست که تو قرار اول یک کیف از قبل به خودش آورده بود که توش پر از لوازم ترسناک برای جراحی بود، این به کنار، آدم خوبیه. ولی خب بعد از اون قرار هم این فکر بدتر مثل خوره افتاده بود به جون تام که من باید از شر اندام جنسیم خلاص شم، چون الان یکی رو پیدا کرده بود که داشت یک راه حلی جلوی پاش میذاشت و میگفت من حتی میتونم این کار برات انجام بدم، میتونم این رنجی که سالها داری به خودت حمل میکنی رو با یه قیچی از بین ببرم. حالا قیچی، چاقو، چکش، نمیدونم واقعا. این دو نفر با هم دوست موندن و شروع کردن به اینکه بیشتر همدیگر رو ببینن. معمولا تو هتل ها یا مثلا Airbnb قرار میذاشتن و توی حرفاشون مریس تمام مدت داشت تام رو تشویق میکرد، بهش فشار می آورد که این کار رو بکنه و از شر آلت تناسلیش خلاص شه. جمله هایی مثل تو باید این کار رو بکنی، این قدم خیلی مهمیه تو زندگیت، اگه انجامش ندی خیلی بعدم پشیمون میشی، این موقعیت رو از دست نده. و در نهایت تام به خودش اومد و دید که واقعا داره قبول میکنه به یکی از بیضه هاش کلمپ بزنه. این کلمپ کردن بیضه یکی از روش هاییه که برای از بین بردن آلت تناسلی حیوان ها استفاده میشه. نمیدونم اصطلاح کلمپ چی میشه، یه چیز شبیه گیره است، حالا مثلا شاید همون گیره به فارسی بتونیم بهش بگیم. این کلمپ رو میزنن به بیضه و انقدر میمونه که باعث میشه خون به بیضه نرسه، سیاه شه و نمیدونم یه چیز توی مایه که مثلا خوش بشه بیفته، نمیدونم something like that. تام نه تنها قبول کرده بود که مریس این کار رو براش انجام بده، بلکه اجازه داده بود از کل این پروسه ازش فیلم بگیره و به عنوان خاطره این ویدیو رو نگه داره. و تا اینجا بر اساس مدل صحبت کردنهای مریس، مدل اصرار کردن مریس به تام و حالا حتی بقیه آدمها، متوجه یک چیز باید شده باشید دیگه. حالا من بهتون میگم ولی فکر میکنم خودتون این موضوع رو فهمیدید چون زرنگتر از این حرفایی. مریس مشخصاً عاشق این بود که مردها رو خاجه کنه. یعنی حالا این که اصرار داشت اندام جنسی خودش رو از بین ببره یه طرف و از این پروسه خاجه سازی مردها هم یه جور دیگه ای لذت می‌برد. یعنی میخوام بگم اثر خیرخواهی و این که دلش برای تام سوخته بود بهش پیشنهاد نمیداد که بیا بکنیم ببریم بنزیمش دور. این اصرارها رو میکرد چون خودش عاشق این کار بود. یک فتیش عجیب غریبی داشت نسبت به این موضوع که اندام جنسی مردها رو بکنه و خب این بهش یک برانگیختگی جنسی میداد، یک حس خیلی خوبی میداد. از اون طرف تام هم میدونست که این کاری که دارن میکنن قانونی نیست، ولی خب با این فکر که مریس آدم خیلی خوبیه و خوب منو میخواد و خیر و صلاح منو میخواد، پس چرا که نه انجامش بدیم. با خودش فکر میکرد مریس خیلی آدم رو راستیه، صادق، اطلاعاتش زیاده. حالا درسته که دکتر نیست اما خیلی اطلاعات زیادی داره. ولی چیزی که تام نمیدونست این بود که مریس
اصلا اطلاعات زیادی نداشت، باور کنید، و واقعا داشت چرت و پرت تحویل تام میداد. مریس فقط یک اعتماد به نفس خیلی زیاد داشت که باعث میشد بتونه چرت و پرت بافی کنه و اون چرت و پرت ها رو در قالب حرف درست چنانی به طرف تحویل بده که طرف باورش بشه. مریس هیچ ایده‌ای نداشت از اینکه اگر هم میخواد اندام جنسی یک نفر رو ببره بندازه دور، چطوری باید این کار رو سیف انجام بده. و باز میخوام به این موضوع هم توجه کنید که مریس تا حالا این کار رو نکرده بود، هیچ آموزش پزشکی ندیده بود، هیچ تجربه‌ای نداشت، اما یک مدلی جلوی تام حرف میزد که انگار دکتری، ببینید، یک پزشک با این اعتماد به نفس صحبت نمی‌کرد. حالتی بود که من تمام عمرم داشتم راجع به این موضوع ریسرچ می‌کردم. انقدر با کانفیدنس حرف میزنه، انقدر سخنرانی میکنه، انقدر اعتماد به نفس بالایی از خودش به تام نشون میده که تام بالاخره، تامی که از نظر منتالی خیلی وقت درگیر این موضوعه، قبول میکنه که این ریسک رو بپذیره و برن تا اندام جنسیش رو قطع کنن. همونطوری که گفتیم قرار بود از این پروسه فیلم برداری هم بکنن و یک ویدیو هم ریکورد میکنن و توی اون ویدیوی ریکورد شده تام یکی از بیضه های خودش رو نگه داشته. مریس داره گیره میزنه به بیضه‌اش و داره سفت میکنه این گیره رو اونقدری که جریان خون کاملا قطعه و تام داره از درد فریاد میزنه، عربده میزنه. بعد از یه مدت بیضه ها شروع میکنن به ورم کردن، هی بزرگ و بزرگتر شدن و انقدر این وضعیت افتضاح میشه که مجبور میشن تام رو برسونن به یک بیمارستان تا توی یک بیمارستان واقعی توسط پزشک‌های واقعی جراحی واقعی براش انجام شه. وضعیتش ایمرجنسی بود دیگه، یعنی وقتی وارد بیمارستان میشه مستقیم میبرنش تو اون سکشن. و من نمیدونم واقعا تام به دکترا چی گفته بود، یعنی مثلا گفته که چه اتفاقی دقیقاً برای بیضه های من افتاده. میدونین منظورم چیه؟ چطوری تو میخوای همچین چیزی رو به دکتر توضیح بدی؟ و من الان اصلا هدفم نقد کردن تام نیست. این یک مشکل روانیه که من هرگز تجربهش نکردم و آدمی هم نیستم که وقتی چیزی رو تجربه نکرده باشم نقدش کنم یا صرفاً چون من تا به حال اون موضوع رو حس نکردم شروع کنم ازش بد گفتن. میدونم که خیلی از حس‌های بد یا مشکلات منتالی که سراغ ما آدم‌ها میاد که دست خودمون بود که نمیذاشتیم بیاد، که میدونی همه دوست دارن یک زندگی کاملا شاد و خوشحال رو ببرن جلو، دست خودمون نیست. من این موضوع رو کاملا متوجهم. واقعا هم دارم تلاش میکنم در طی این پرونده تمام قربانی‌ها رو درک کنم و از شما همین خواهش رو دارم که شما هم همین کار بکنید، به خاطر اینکه بسیاری از قربانی‌های کیس امروز واقعا منتالی از داشتن آلت تناسلی متنفر بودن و نیاز داشتن که از این آلت تناسلی خلاص شن، ولی حس می‌کنم وقتی با اون حال رفتن بیمارستان توضیح دادن این اتفاق واقعا برای دکترها سخت بود. یعنی هم تام خیلی حالش بد بود و گیج شده بود، نمیدونست چی بگه، هم مریس. اما مریسی که الان اینجا گیج شده و یه جورایی به تته پته افتاده، من باید یه چیزو براتون اسپویل کنم چون مهمه، باید تو همین خط زمانی گفته شه. تام اولین و آخرین قربانی مریس نبود و ما قربانی‌های دیگه‌ای رو هم جلوتر می‌خوایم مشاهده کنیم و مریس برای قربانی‌های دیگه اینجوری هول نمیشه، چون جلوتر این کارو بارها و بارها روی آدم‌ها امتحان میکنه. دیگه از این که میخواد بفرستتشون بیمارستان هول نمیشه. وقتی که مریض‌های اخته شدهش، فکر کنم کلمه درستیه، به بیمارستان کارشون کشیده میشد، یک عالمه بهونه‌های الکی بهشون یاد داده بود یا خودش می آورد، مثل اینکه آسیب خونگی دیده، تصادف اتفاق افتاده و چنین عذر و بهانه‌های دیگه. به هر حال تام رفته بیمارستان، جراحی رو براش انجام میدن و تام یک حس رضایت جزئی داره از این که بخشی از آلت تناسلیش رو از دست داده، چون هنوز آلت تناسلیش سر جاشه و فقط 1 یا 2 تا از بیضه‌هاش رو از دست داده. میگم 1 یا 2 چون نمیدونم، توی جزئیات کیس نگفته بودن دقیقاً هر 2 تا بیضه‌اش رو توی این خط زمانی از دست میده یا یکیش رو. و به طرز عجیبی همچنان با مریس دوست مونده بود. مریس هم پیش خودش کاملا خوشحال و راضی بود از اینکه همه چیز عالی پیش رفته و من چه پزشک خفنیم. اینم بهتون بگم که نمیدونم مریس با فیلمی که از کل این ماجرا ریکورد کرده بود چی کار کرد و کلا برای چی دوست داشت از چنین پروسه و چیزهای فیلم بگیره. تو بیانس اصلا هم دلم نمیخواد بدونم، چون میدونید به اندازه کافی توی این کیس دلم آشوبه. I'm done. اما خیلی زود زندگی شخصی مریس شروع کرد به فروپاشی. مشخص سر چی؟ خب فکر میکنم سر همین موضوع تام. مریس و شوهرش از هم فاصله گرفتن، دعواهاشون
رابطهشون هی بیشتر و بیشتر شد تا این که سال 2016 رابطهشون کلاً از بین رفت. و این موضوع خیلی مهمه چون در طول ازدواجشون شوهر مریس حکم یک لنگر رو توی زندگیش داشت، لنگری که نگهش داشته و تا زمانی که با هم بودن رفتار مریس تا حدی قابل کنترل بود. ولی الان که از هم جدا شده بودن، مریس با کله سقوط میکنه توی یک مسیری که خیلی وحشتناکه. الان دیگه کسی نبود که بخواد جلوشو بگیره، الان دیگه پارتنر یا همسری نداشت که بخواد جلوش تظاهر کنه یا به خاطر اون شخص نخواد که سری کارا رو بکنه. الان دیگه آزاد بود، تنها بود، راحت بود، میتونست هر کاری که دلش میخواد رو انجام بده. پس بعد از جدا شدن از همسرش میره دوران مجردیش رو شروع میکنه، یک زیرزمینی اجاره میکنه توی شمال شهر و این زیرزمین واقعا داغون و افتضاح بود. یه زیرزمین داغون، کثیف، فکر کنم حتی بدبو که قرار خیلی از قربانی ها وارد این زیرزمین بشن و بلاهایی سرشون بیاد. و بچه ها این زیرزمین خیلی کوچیک بود، یعنی به زور بزرگتر از یک اتاق خواب بود و مریس توی اون زیرزمین با اون کوچیکی و تاریکی و بوگندویی داشت کلاً زندگی میکرد، جایی که قراره در آینده کلی گند و کثافت اونجا بالا بیاره. و الان مریس کلی فری تایم داره. اوکی، میشه گفت تقریباً تمام ساعات روزش رو توی سایت های آنلاین میگذروند و صبح تا شب راجع به همون تاپیک تکراری نالیفیکیشن توی این وبسایت ها صحبت میکرد با بقیه. و برخلاف تصورش که شاید اگر من راجع به نالیفیکیشن هر چی بیشتر صحبت کنم میل و اشتیاقم کمتر شه و کنترل شه، نه، هی داشت بیشتر و بیشتر هم میشد و غیر قابل کنترل میشد. و خودش هم از یه جایی به بعد متوجه شد که این موضوع نالیفیکیشن مربوط به آشفتگی جنسی نیست که درون خودش داره، بلکه به خاطر یک گرایش جنسیه که از انجام این کار روی مردهای دیگه بهش دست میده، برانگیختگی جنسی واسش به وجود میاد. همونطوری که عقب‌تر هم من اشاره کردم. مریس با یک چیز عجیبی آشنا میشه به اسم کاتینگ پارتیز. مثلا معادلش میشه پارتی های برش، پارتی هایی برای بریدن، پارتی هایی برای برش، یه همچین چیزی. و اینا یه سری دوره همی بودن و کاملا هم واقعی بودن و تو جاهای مختلف اتفاق می افتادن. یعنی یه سری میتینگ بودن برای افرادی که دوست داشتن اختصاصی انجام بدن، نالیفیکیشن دوست داشتن و کلا به اینجور چیزا علاقه داشتن دیگه. دوره همی می گرفتن و توی این مهمونی ها کارهایی میکردن و راجع به چیزهایی صحبت میکردن که حالا میخوام براتون تعریف کنم. و این مدلی بودش که مثلا مریس از انگلیس پرواز میکرد میرفت آلمان که توی دونه این دوره همیا شرکت کنه. خب طبیعتاً تمام این دوره همیا یواشکی بود، زیرزمینی بود، غیر قانونی بود، معمولا توی خونه های ایر بی ان بی برگزار میشد و اونجا جراحی های قاچاقی و غیر قانونی انجام میدادن، مثلا درست تو آشپزخونه یا درست وسط لیوینگ روم با وسایل آشپزخونه یا حتی تو اتاق خواب و همه جمع میشدن و تماشا میکردن و خیلی وقتا فیلم میگرفتن. و بچه‌ها تمام اینا واقعیه. اوکی، این کیس 100% اتفاقات داخلش واقعیه، اینو هم بهتون بگم. و trust me، مریس خیلی چیزهایی که نباید میدید یا یاد میگرفت رو توسط این مهمونی ها دید و یاد گرفت. ببینید انقدر وضعیت این پارتی ها افتضاح بود که خیلی از جزئیات رو رسانه‌ای نکردن، به خاطر اینکه گفتن توی افکار عمومی تاثیر منفی میذاره و من واقعا حق میدم بهشون. مردها و زنهایی، بیشتر حالا مردها، توی این مهمونی ها شرکت میکردن که داوطلبانه و با رضایت کامل میخواستن که اعضای مختلف بدنشون بریده شه. دقت کنید، نه فقط اندام جنسیشون. روی یک تختی، کابینتی، جایی میخوابیدن، غرق در خون میشدن، فریاد میزدن و بقیه ذوق میکردن و فیلم میگرفتن و حتی خود ارضایی میکردن. و خیلی درک این بخشش واقعا درکش برای من سخته. اوکی، من همیشه سعی کردم توی کیس های جنایی همه رو بگم که اوکی متوجه، مثلا این گرایشش فرق میکنه، خب اوکی اون فلان چیز رو میخواد، اوکی، ولی واقعا درک این کیس برام سخته. اینکه شما با داشتن یک بخشی از بدنت مشکل داشته باشی و دلت نخواد که دست، پا، اندام جنسی یا هر چیز دیگه رو داشته باشی، خب یک منتال دیسوردر، اوکی من اینو درک میکنم، یعنی درک میکنم، ولی میتونم تظاهر کنم که اوکی فهمیدم کانسپتو. اما اینکه شما و قطع شدن بدن یک نفر دیگر رو ببینی و این بهت برانگیختگی جنسی بده، در حالی که طرف داره خونریزی میکنه و داره فریاد میزنه و 10 نفر دیگه هم دور تا دورت وایسادن و شروع کنی همونجا خود ارضایی کردن، میدونین اینو من نمیفهمم. من شاید
نمیدونم شاید بیشورم، اوکی، ولی اینو من واقعا نمیتونم درک کنم. مریس از تمام این پارتی ها الهام گرفت و تصمیم گرفت که حتما خودش در آینده نزدیک چنین ایونت هایی توی زیرزمین قشنگ و فنسی خونش برگزار کنه. اما قبل از اینکه خودش بخواد میزبان چنین مهمونی هایی بشه، میخواست که اون خارش همیشگی که داشت رو از بین ببره و کار رو تموم کنه. یعنی میخواست آلت تناسلی خودش رو بتونه قطع کنه. و اینجای پرونده واقعا عجیبه. بگو کجای پرونده عجیب نبود که حالا اینجاش مثلا میگی عجیبه. دیسمبر 2016 تصمیم گرفت که دیگه وقتشه و میخواد آلتش رو برداره. پس آنلاین با یک کارگر جنسی، دقت کنید، یک کارگر جنسی که شغلش خدمات جنسی بود، نه کندن و دور انداختن اندام جنسی، به اسم دیمین برنز هماهنگ کرد و بهش پیشنهاد 500 پوند داد تا بیاد و آلت تناسلیش رو با جراحی برداره. تا جایی که تحقیقات نشون داده دیمین هرگز همچین درخواستی نداشته و تا حالا همچین کاری نکرده و بار اولی بود که همچین چیزی رو میشنید. و به نظر من خیلی عجیبه یه کسی که مثلا توی یک وبسایتی داره به عنوان اسکورت یا کارگر جنسی کار میکنه یهو چنین تکسی رو دریافت کنه. و مریس هم اینجوری نبود که به یک دلیل خیلی خاصی دیمین رو انتخاب کرده باشه، نه، کاملا رندوم و شانسی اونو انتخاب کرده بود. از اون طرف دیمین هم هیچ دانش یا آموزش پزشکی نداشت. با وجود اینکه این درخواست واقعا دیوونگی به نظر میاد و خیلی هم احمقانه است وقتی که شما خودت همچین تجربه‌ای نداری و تا حالا این کارو نکردی، هیچ آموزش، چه میدونم مثلا CPR دادن هم بلد نیستی به یه نفر، چه برسه به اینکه بخوای منبولش رو قطع کنی بندازی دور. اما دیمین کاملا مایل به نظر میرسید. شاید واقعا دیمین خیلی لنگ پول بوده اونقدری که حاضر شده این کار رو انجام بده، چون اگر این جراحی رو جوری انجام میداد که جای کار بد پیش میرفت، حسابی تو دردسر میافتاد و obviously باید برای مدت طولانی میرفت زندان به خاطر قتل. پس طرف باید خیلی خیلی لنگ پول باشه که همچین چیزی رو قبول کنه، یا حالا مثلا چیزهای دیگه ای که من نمیخوام بگم. میدونید، یعنی شما باید کم از مغزت استفاده کنی که همچین چیزی رو قبول کنی. ببینید حتی دیمین توی تکست ها یه چیز توی این مایه ها از مریس میپرسه که اوکی، من با انجام دادن این کار مشکلی ندارم، ولی قراره که خیلی ازت خون بره و ممکنه که بمیری، یعنی این احتمالش هست. و مریس خیلی خونسرد بهش جواب داده بود که آره، ممکنه خیلی از من خون بره و حتی من ممکنه بمیرم. یعنی هر دو نفر کاملا آگاهانه میدونستن که چقدر این پروسه خطرناکیه، ولی خب هر کدوم به دلایل مختلف حاضر شدن که انجامش بدن. از طرفم نمیدونم، به نظرم دیمین یک مقدار آدم عجیب غریبی میاد. یه جورایی نمیتونم قبول کنم که 100% انگیزش مالی بوده. شده یه چیزی رو میدونی ولی نمیتونی ثابتش کنی. من الان دقیقاً همونطوریم. میدونم که دیمین قضیهش کاملا مالی نبوده و نمیتونم ثابتش کنم. یه حالتی که انگار دیمین هم از این کار لذت میبرد، چون تو یکی از تکساش یه چیزی برای مریس مینویسه و میگه که میدونی یه کاری تو این مایه ها همیشه تو باکت لیست من بوده. خب به هر حال الان در و تخته با هم جور شدن، دو تا آدم فریک هم دیگر رو پیدا کردن و تاریخ جراحی تعیین میکنن و این بار هم قرار بود کل ماجرا ریکورد شه، به خاطر اینکه مریس دوست داشت بعدن این جراحی رو بشینه تو خلوت خودش ببینه و تجدید خاطرات کنه و باهاش کم حال کنه و هر چی که نمیخوام بهش فکر کنم. و بچه‌ها اینو هم داشته باشید، بعد از اینکه آلتش رو برمیداره هم هنوز به طور مداوم خودارضایی میکنه و حس جنسی داشته. من نمیدونم چجوری، نمیخوامم بدونم، hell no. ولی این موضوع توی مدارکی که بعدها پیدا میشه هست. میدونید چی میگم؟ تو ویدیوهایی که بعدها پلیس پیدا میکنه، مریسی که اندام جنسی درست حسابی نداره رو میبینن که باز هم داره خودارضایی میکنه or something like that. واقعا نمیدونم چجوری، یعنی نمیدونم، خیلی این کیس سختیه. فقط بیچاره اون پلیس هایی که مجبور بودن بشینن و این تیپ ها رو همه رو تماشا کنن. 2 ماه بعد از اینکه مریس و دیمین سر بریدن آلت تناسلیش توافق کردن، حدوداً فوریه 2017 بود و مریس داشت زیرزمینش رو واسه روز بزرگ آماده می‌کرد. دوربین فیلمبرداری روشن میشه، مریس رو می‌بینیم که بسته شده به تخت، دراز کشیده و دهنش رو با یک گگ بستن، گگ برای اینکه جلوی فریادهای ناشی از درد رو بگیرن. دیمین میاد توی کادر و به اون ناحیه یک مقدار بی‌حسی میزنه تا یکم بی‌حس شه، ولی فقط همین، بی‌حسی میزنه و مریس رو کامل بیهوش نمی‌کنن. بچه‌ها دارید منو، مریس قرار بود تو کل این
این جریان هوشیار باشه. دیمین یک چاقوی آشپزخونه با دسته قرمز برمی‌داره و دست به کار میشه. نمیدونم کلاً چند دقیقه طول کشید تا هک کنم، ولی فقط میدونم اون بی‌حسی قطعاً کمک زیادی بهش نکرده. یا خمینی حس میکنم ناف پایینم بی‌حسه. تازه من آلت تناسلی ندارم. نمیدونم واقعا، فکر کنم آقایونی که الان دارن این کیسو میبینن و میشنون سر شدن، بی‌حس شدن. من چرا این کیسو انتخاب کردم؟ بالاخره وقتی آلت تناسلی مریس کاملا از بدنش جدا میشه، گگش رو از دهنش در میارن و مریس از دیمین میخواد که آلت قطع شده رو بذاره روی شکمش و حتی یه جا از دیمین میخواد که کمکش کنه تا بلند شه بشینه و اون آلت تناسلی قطع شده خودش رو میگیره جلوی صورتش و لیسش میزنه و میگه عالیه. خودم متنفرم که این کیس رو انتخاب کردم. بعد از این پروسه قطع شدن، دیمین 500 پوندش رو میگیره و با سرعت از اون خونه میزنه بیرون، به خاطر اینکه هر لحظه ممکن بود خونریزی مریس بیشتر و بیشتر و شدیدتر شه و بمیره. خود مریس زنگ میزنه به 999 و خب یه سری چرت و پرت سرهم میکنه، به امدادگرها میده. نمیدونیم تماسش رو پخش نکردن که من بتونم بهتون بگم دقیقاً چیا میگه، یعنی چه جوری داره به نیروهای امدادگر یا 999 توضیح میده که از همچین شرایطی سر در آورده. اما چیزی که مشخصه دیمین اصلا دلش نمیخواست از اینجا بعد پروسه باشه. البته تو قراردادشون هم نبود، قرار بود فقط این کارو انجام بده، پولشو بگیره بره. مثل اینکه مریس با آپریتور 999 کاملا صادقانه صحبت کرده. بهشون گفته که سعی کردم یک جراحی برای خودم انجام بدم، یکم بیشتر از خط نکردن، ولی خب یه مقدار زیاد پیش رفتم. و باز دوباره مثل اینکه موقعی که داشته با 999 حرف میزده اصلا استرس توی صداش نبوده. مریس هیچ استرابی توی صداش شنیده نمیشد و حتی یه جاهایی با حالت تنو شوخی حرف میزد. خب به سرعت منتقلش میکنن به اتاق عمل، اما با وجود تمام تلاش هایی که دکترها کرده بودن هیچ راهی برای نجات آلت تناسلیش نبود و دیگه کار از کار گذشته بود و نمیشد پیوندش زد. و الان مریس به آرزوی زندگیش رسیده بود، اونم این که حالا دیگه بدون آلت تناسلی بود و در واقع الان دیگه نه آلت داشت و نه بیضه. چند روز بعد از بیمارستان مرخص میشه. قطعاً پزشکا بهش میگن که ببین تو حتما باید یک روانپزشک رو ببینی، اما مریس این کار رو نمیکنه. هرگز به یک متخصص، به یک روانشناس، روانپزشک مراجعه نمیکنه. به دکترها اینجوری میگه که باشه حتما میرم، ولی در واقع هیچ سشنی هیچ وقت شرکت نمیکنه، با اینکه این آدم واضحاً نیاز داشت تا با یک متخصص صحبت کنه. چون ببینید بازم میگم، اینکه شما نخوای یک بخشی توی بدنت داشته باشی، مثلا نخوای آلت تناسلی داشته باشی، یه بحثه، اوکی، ولی روشی که برای کندن اون آلت تناسلی انتخاب میکنی، روشی که مریس انتخاب کرده بود، یه بحث دیگه است. اینکه یک اسکورتو خیلی رندم همینجوری توی وبسایت پیدا کرده بود و یعنی میدونید اولین پروفایلی که دیده بود و برداشته و بهش تکست زده بود که ببین میای منبول منو قطع کنی، من بهت 500 پوند میدم. بعد اونم کجا؟ توی یه زیرزمین خیلی کثیف با لوازم کثیف با چاقوی آشپزخونه. بعد شروع کنی از کل این پروسه فیلم بگیری، ریکورد کنی. خب اینا همه داره با هم داد میزنه که این آدم قطعاً توی وضعیت منتالی واقعا مناسبی نبوده و این یک وضعیت خطرناک برای یک آدم. اما آیا مریس به این موضوع اهمیت میداد؟ اصلا. کلن اعتقادی به تراپی گرفتن نداشت و به نظرش خیلی هم نرمال و معمولی. میدونید همه این کارا رو ممکنه بکنن. و الان که از شر آلت تناسلی خودش خلاص شده، یک کرمی در وجودش داره رشد میکنه که من برم سراغ اندام جنسی و آلت تناسلی بقیه آدم ها. و بچه‌ها در طی چند ماه آینده مریس واقعا تبدیل میشه به یک سلبریتی توی چتروم هایی که مربوط به نالیفیکیشن بودن. چون ببینید یک عالمه آدم توی اون چتروم ها بودن که همیشه دلشون میخواست این کارو انجام بدن، حالا بیشتر روی خودشون و هیچ فرصتش یا جسارتش یا حالا هر چیز دیگه ایشو پیدا نکرده بودن. و الان مریس نه تنها این کارو کرده بود، بلکه زنده هم بود، داشت میگفت میخندید و نشونه یک نمونه موفق بود از این موضوع. همه دلشون میخواست داستانش رو بشنون، الهام بخش
بخش بود براشون. برای همین از همه آدم‌ها پیام دریافت میکرد تا یه روزی که یکی از دوستاش تو همون اینترنت اون رو کانکت میکنه به یک مرد دیگه‌ای به اسم جیمی. میگه که ببین من یکی رو میشناسم، یک جیمی نامیه و به دنبال مشاوره است، تو میتونی بهش ذره کمک بدی. حالا جیمی کیه؟ که البته جیمی هم اسم مستعاره. جیمی هم به مدت خیلی طولانی دنبال این موضوع نالیفیکیشن بود. اما داستان جیمی خیلی فرق میکنه. جیمی کودکی واقعا افتضاحی داشت. کودکیش پر از سوء استفاده و تراماهای جنسی بود. یعنی وقتی میگم پر، اوکی، مکسش رو حساب کنید. ابتداش هم از مادرش شروع شد. مادرش وقتی سن جیمی خیلی کم بود اون رو میفروخت به مردهای دیگه برای خدمات جنسی. پس و آلت تناسلی برای جیمی تبدیل شده بود به یک چیز پر از تراما، تبدیل شده بود به یک چیز پر از خاطرات بد. یعنی میدونید جیمی مثل بعضی از آقایون نبود که وقتی به پایین تنشون نگاه میکنن بگن واه چه سوالاری داریم و چقدر قشنگه و یهو همونجا ازش عکس بگیریم بفرستیم واسه بقیه زنا تو دایرکت یا مثلا تو خیابون یهو بکشیم پایین شاید طرف خوشش بیاد ببینه. اینجوری نبود. جیمی مدلی بود که هر وقت به اندام جنسیش نگاه میکرد فقط و فقط براش یادآور خاطرات خیلی بد بود. جیمی فکر میکرد که اندام جنسی که داره یک چیز اضافیه که به بدنش چسبیده و دوستش نداره و همونطوری که گفتم یادآور چیزای بده و باید از شرش خلاص شه. یه ذره دیگه بزنیم جلو. جیمی الان کاملا بزرگسال شده و یک موقعیتی، یک رابطه‌ای براش پیش میاد. یه حالت طرف مثلا شوگر ددی تور بود. شوگر ددی تور نه دیگه، شوگر ددی بود، تور نداشت. اما نه از اون شوگر ددی هایی که ما الان فکر میکنیم خیلی گوگلی ان و مثلا حالا شاید یه خدمات جنسی بخوان بعد همینجوری پول به پای طرف میریزن. نه، این شوگر ددی از جیمی میخواست که کارگر جنسی دائمیش بشه یا مثلا همون اسکورت دائمیش و در ازای این موضوع خرج زندگی جیمی رو به عهده میگیره. خود این شوگر ددی هم که احتمالاً سنش 7-8 برابر جیمی بود دیگه. و باز دوباره به خاطر سوشال میدیا تصوری که ما از یک شوگر ددی داریم اینه که سرویس طلا واسه طرف میخره و بوگاتی واسش میخره و این سفرهای آنچنانی میفرسته. این شوگر ددیه من نمیدونم واقعا اونای دیگه جدا این همه خرج میکنن یا نه، اما این شوگر ددیه کیس ما همچین کارایی نمیکرد. این که میگفت من هزینه های تو رو به عهده میگیرم فقط در همین حد بود که مثلا آب و غذا بهت میدم، یه جا هم واسه زندگی بهت میدم. بروکن شوگر ددی. می شوگر ددیه ورشکسته‌ای پیدا کرده بود. و این شوگر ددیه یه چیز خیلی بد دیگه ای هم داشت توی خصوصیات رفتارش. به شدت آزارگر جنسی و سوء استفاده‌گر بود. جیمی رو مجبور میکرد کارهای جنسی مختلفی انجام بده که خودش اصلا دوست نداشت، به هیچ عنوان راضی نبود و از همشون عکس و فیلم میگرفت و این عکس و فیلم ها رو بدون رضایت جیمی آنلاین پخش میکرد و میفروخت. یعنی بیسیکلی داشت از بدن جیمی پول در می آورد و این پول رو خرج خود جیمی میکرد. میدونیم برای همین میگم شوگر ددی ورشکسته، الکی نمیگم. و جیمی هم جزو آدم‌هایی نبود که زندگی خیلی نرمال و خوبی رو تجربه کرده باشه و توی انتخاب آدم‌های مختلف مثلا خیلی سطح بالا باشه. چون این موضوع مهمه. چون تو کل زندگیش همیشه توی سوء استفاده و تراماهای جنسی قرار گرفته بود. قدرت تشخیص خیلی خوبی نداشت که چه آدمی واقعا آدم خوبیه و چه آدمی سوء استفاده گره، چه آدمی مثلا چه میدونم آدم عوضیه دیگه. و طول کشید تا بفهمه که این آدم مناسبی نیست و داره ازش سوء استفاده میکنه و دیگه یه جورایی دیر شده بود. و حالا چرا تو این رابطه گیر کرده بود و نمیتونست بیرون بیاد؟ چون این شوگر ددیه یک سره تهدیدش میکرد. سوای این که خب تمام نیازهای جیمی رو دست خودش نگه داشته بود، مثل محیطی که جیمی داشت زندگی میکرد، مثل خورد و خوراک و آب و غذاش، سقف بالای سرش و حتی این که ذهنش رو دستکاری میکرد که از نظر منتالی هم یعنی اون رو تو کنترل گرفته بود که ببین تو امنیتت هم من دارم تامین میکنم. سوای اینا آدم پررویی بود و یک سره جیمی رو تهدید میکرد که ببین اگه بخوای بری، اگه فلان کاری که من میگم رو نکنی، اگه فلان فیلم و ویدیو رو نیای بگیریم، من اندام جنسیت رو میبرم و میندازم دور. یک سره بهش میگفت که اگر فلان کار رو نکنی من آلت تناسلیت رو میبرم، قطع میکنم. پس از یه جایی به بعد جیمی به این نتیجه رسید که بابا این آلت تناسلی من فقط درد و رنج و بدبختی تو دنیا واسه من آورده. اون از بچگیم که به خاطر همین مثلا مادرم من رو میفروخت به مردهای دیگه، اون از بقیه تجربه های دیگه زندگیم، این از این شوگر ددیه که هر اتفاقی میفته به من میگه میبرمشا.
پس اگر من این آلت تناسلی رو نداشته باشم و کلاً کندشه، میتونم تو آرامش زندگی کنم. پس شروع میکنه به گوگل کردن این موضوع و با گوگل کردن و تحقیقات میرسه به مفهوم نالیفیکیشن و با کامیونیتی نالوها آشنا میشه و ما الان تو خط زمانی هستیم که جیمی و مریس به هم کانکت میشن. خب این دو نفر با هم قرار میذارن توی یک پارکینگ سوپرمارکتی، محل قرارشون بود، همدیگه رو میبینن تا فقط راجع به این موضوع و این چیزهایی که جیمی داره حس میکنه صحبت کنن. این بار هم توی این قرار هیچ برنامه خاصی نداشتن، نه قرار بود رابطه جنسی داشته باشن و نه هیچی، مثلا نه قرار بود نوبت جراحی رزرو کنن، صرفا میخواستن همو ببینن و با هم بیشتر آشناشن. وقتی همو دیدن خیلی خوب و سریع با هم مچ شدن، فهمیدن که علاقه های مشترک بینشون خیلی زیاده، مثلا مثل موسیقی، هر دوشون به سری بندهای یکسان علاقه داشتن و حدود 2 ساعت فقط تو ماشین نشسته بودن، گل گفتن و گل شنفتن و همه چی عالی بود. جیمی حس کرد که مریس خیلی داره درکش میکنه و ازش حمایت میکنه و واقعا از مریس خوشش اومده بود. مریس هم متوجه این موضوع شد که شوگر ددی جیمی داره ازش به خاطر عکس ها و فیلم ها و اینا سوء استفاده میکنه و ازش بدون رضایت خودش محتوا سازی میکنه. حتی به جیمی گفته بود که من اتفاقا یه سری از عکس و ویدیوهای تو رو توی همین کامیونیتی فتیش های مختلف دیده بودم ولی نمیدونستم که بدون رضایت خودت اینا پخش شده. و حالا در حالی که داره بهش دلداری میده، یک زاویه دید جدیدی هم به جیمی یاد میده. میگه که ببین اگر تو بیای با رضایت خودت این عکس ها رو منتشر کنی، خودت با پروفایل خودت، با اکانت خودت قدرت این موضوع رو گرفتی دست خودت، اینجوری هم شوگر ددیت نمیتونه ازت سوء استفاده کنه و هم کلی پول از این راه به دست میاری. حالا سوای این که خیلی این پیشنهاد عجیبه، میدونی مثلا یک نفری که داره سوء استفاده میشه ازش، تو بیای بهش بگی نمیدونم من خودم به یک نفر چنین پیشنهادی نمیدم، ولی خب مریس دیگه. حالا این پیشنهادش به کنار، یک چیز دیگه هم بهش میگه که اگر بریم سراغ این پروسه نالیفیکیشن و آلتت رو قطع کنیم، خود آلت تناسلیت به تنهایی یک عالمه پول ارزش داره. میگه که من میتونم همین الان آلت تناسلیت رو یه چیز هولوش 20,000 تا بفروشم. 20,000 پوند منظورش بود دیگه. میگه که خیلی ها این فتیش رو دارن که دوست دارن آلت تناسلی کالکت کنن و من تقریبا مطمئنم اگر همین الان بر فرض مثال آلت تناسلیت رو قطع کنیم، آدم‌هایی رو سراغ دارم که میخوام بخرنش. یعنی میدونید آدم تو آب نمک خوابوندم. و یعنی چی که خیلی ها فتیش کالکشن آلت تناسلی دارن؟ یعنی ما داریم توی دنیای زندگی میکنیم که ممکنه بریم خونه یک نفر و ببینیم توی ویترینش یه سری شیشه گذاشته که توی این شیشه ها پر منبوله، این منبول ها توی شیشه های الکل گذاشته شدن و با افتخار این کالکشن رو به ما نشون بده و بگه ببینیم مال جواده، این هم مال علیه، این یکی رو خیلی گرون خریدم، این از اون ور آب اومده، این مال اریکه. آره، یعنی ما واقعا داریم تو همچین دنیای زندگی میکنیم. افرادی که دوست دارن کالکتر آلت تناسلی باشن، خب میشه حدسد مریس داشت بلاف میزد. از اونجایی که گرایش ها و فتیش ها و علایق و سلایق واقعا متفاوتی در دنیا وجود داره و ما هم که کل دنیا رو نرفتیم ببینیم و بگردیم و نمیتونیم بگیم نه نیست. بله، شاید واقعا آدمهایی باشن که چنین حالا فتیش یا گرایش یا علاقه‌ای داشته باشن، دوست داشته باشن همچین کالکشنی به قول مریس جمع کنن. اما اینجوری که مریس میگفت یک عالمه آدم سراغ دارم، نه نیست. برای همین میگم داشت دروغ میگفت، فقط میخواست یک آلت تناسلی دیگر رو قطع کنه و داشت وعده وعید الکی میداد. چون ببینید مریس یک عادتی داشت، وقتی پای پول دادن به مردها برای اعضای بدنشون میومد وسط، واقعا وعده وعیدهای الکی خیلی زیاد میداد. در ادامه توی این قرار مریس توضیح داد که پروسه چجوری پیش میره. گفت اول باید بیضه های جیمی رو بردارن و یعنی در واقع قرار بود 2 تا عمل انجام شه. اولی واسه برداشتن بیضه ها و دومی واسه برداشتن آلت توی یک تاریخ دیگه. و چون مشخصا این جراحی یک کار قاچاقی بود و ناامن بود، باید مرحله به مرحله انجام میدادن. یه حالتی که طرف عملاً از خونریزی نمیره یا حالا عفونت یا همچین چیزایی. جیمی با شنیدن تمام این جزئیات خیلی گیج شده بود و یکم ترسیده بود و به مریس میگه که من نیاز دارم بیشتر فکر کنم. مریس هم بهش میگه که اوکی، بیا قرارهای بیشتری بذاریم توی لوکیشن های بیشتر، اصلا بیا خونه منو ببین، یه دور همی برای ریلکس کردن میذاریم و هر موقع اوکی بودی این کار رو انجام میدیم. میره خونه مریس و با هم صحبت میکنن، گپ میزنن مثل 2 تا دوست خیلی خوب. مریس براش نوشیدنی درست میکنه و وقتی چند ساعت میگذره، یعنی دیگه شب میشه، ورق
یه ذره برمیگرده. مریس شروع میکنه به نشون دادن تمام اون ابزار آلاتی که داشت و میخواست توی این پروسه ازشون استفاده کنه. یه سری کلمپس بهش نشون میده که اصلا طراحی شده بود برای از بین بردن بیضه حیوانات و مریس با خودش فکر میکرد که این کار شاید الان جیمی رو تشویق کنه که همین الان بگه اوکی بیا معطل نکنیم و بیا ببر. اما خب جیمی بیشتر ترسید وقتی این وسایل رو دید و از جیمی انکار، از مریس اصرار. بهش میگه ببین بیا حالا فقط همین کلمپس ها رو امتحان کن، لازم نیست کل عمل رو انجام بدیم، بیا فقط تست کن. و جیمی قشنگ داشت میدید که تحت فشاره و خیلی بیشتر ترسیده بود. واسه همین برای بار دوم دست رد به سینه مریس میزنه. اما دوستشون رو با هم حفظ میکنن، با هم حرف میزدن، تکست برای هم میفرستادن، زنگ میزدن. ولی مریس از یه جایی به بعد تمام صحبت‌هاش فقط و فقط حول این تاپیک میچرخید که بیا این کارو انجام بده و داشت یک فشار خیلی زیادی به جیمی می آورد. اینقدر این فشارها رو زیاد کرد که از یه جایی به بعد جیمی تصمیم گرفت که دیگه جواب مریس رو نده. شروع کرد به ایگنور کردن زنگ‌های مریس و رسما گوشیشو دیگه رو سایلنت میذاشت وقتی این آدم زنگ میزد. پس جیمی تونست از دست مریس واقعا فرار کنه و مریس بعد از این تجربه‌ای که فهمید جیمی دیگه جوابشو نمیده، انگار تشنه‌تر هم شده بود. الان هرچی خودش داشت و نداشت و بریده بود و دلش میخواست که بقیه رو هم مجبور کنه این راه رو امتحان کنن. مریس داشت نقشه میکشید که امپراتوری خواجه های خودش رو توی زیرزمین خونش را بندازه. پس مریس دست به کار میشه، شروع میکنه به جمع کردن اون دوستهایی که تو همون کامیونیتی آنلاین پیدا کرده بود، کامیونیتی نالوها، برای اینکه جمعشون کنه، با هم دور هم جمع شن و این جراحی ها رو انجام بدن، درست مثل همون دور همی هایی که قبلا رفته بود و ازشون خیلی چیزا یاد گرفته بود. و چنین جراحیایی هم میکنن و از تمام این جراحی ها فیلم میگرفتن. خیلی وقتا خود مریس واضح توی این فیلم‌ها میافتاد، خیلی وقتا دوربینو میچرخوندن تا از اون پروسه جراحی فیلم برداری کنن و مدام هم جاشون رو عوض میکردن و کار رو به اون یکی میسپردن که همه یک چیزی رو بتونن تجربه کنن. میدونی یه سفره پهن بود، همه یه چیزی از داخلش بردارن دیگه. و باز دوباره میخوام فراموش نکنید که هیچ کس توی اون جمع آموزش پزشکی ندیده بود. همه فقط برای عشق و حال کردن توی این مهمونی‌ها شرکت میکردن و رسما امنیت و جون آدم‌ها اصلا براشون مهم نبود. و این پارتی‌ها همچنان ادامه داشت تا ما دوباره برگردیم به تامو یادتونه؟ همون اولین نفری که راجبش صحبت کردیم، یکی از همون اولین کسایی که مریس روش کار کرد و بیضه هاش رو قطع کرد. توی یک هتل از این هتلای خیلی خیلی ارزون قیمت یه اتاقی رزرو میکنن، دوربین ها رو روشن کردن، مریس و یه سری از نوچه های جدیدش دور تام جمع شدن و عملیات قطع کردن آلت تناسلی تام رو شروع میکنن. اوکی، من تحقیق کردم و لعنت بهت مریس که من مجبور شدم چندین و چند دقیقه توی گوگل چنین چیزی رو سرچ کنم و تحقیق کنم و مقاله های مختلف راجع به همچین موضوعی بخونم. اما برداشتن آلت تناسلی وقتی توسط جراح حرفه‌ای انجام شه حدود 7 ساعت باید طول بکشه. اوکی، چون خب دونه دونه رگ‌های خونی رو باید در حین کار ببندن، گره بزنن، میدونی همچین پروسه‌ای. و این کار یه کار خیلی ظریف و پیچیده است. پس میتونید تصور کنید که چقدر این جراحی‌های قاچاقی که داشتن انجام میدادن و این قطع کردن‌های یهویی، اونم توی مثلا خونه‌های ایربی، هتل‌های اجاره‌ای یا حتی زیرزمین مریس، چقدر خطرناک بود. بعد عملاً با وسایلی که پر از میکروب بود و اصلاً بهداشتی نبود و اصلاً مناسب این کار نبود. یعنی رسما ممکن بود هر لحظه طرف بمیره. به علاوه این که یادتون نره خیلی ها که اونجا وایساده بودن وقتی این پروسه رو میدیدن در حال خود ارضایی کردن بودن. میدونید چی میگه؟ هم اصلا اولویتشون جراحی نبود. اینجوری نبود که حتی حواسشون به همون کار افتضاح و قاچاقی باشه، با همون لوازمی که بهداشتی نبود یا همون علم و مهارتی که نداشتن. اگر یهو خونریزی زیاد شد بتونن جلوی خونریزی رو بگیرن یا هر چیز ایمرجنسی دیگه‌ای که ممکن بود پیش بیاد. این مدلی بودن که اولویتشون فقط و فقط با این بود. فقط با این. و از یه جایی به بعد مریس دیگه از جراحی آلت و بیضه خسته شده بود و شروع کرد به بریدن بقیه اعضای بدن. مثلا خیلی خوشش اومده بود که نوک سینه مردها رو ببره و شدیداً داشت به این فکر میکرد که بره سراغ اعضای بزرگتر بدن.
ما الان رسیدیم به سال 2017. مریس دیگه دست تنها نیست، یک گروهی از آدم‌های واقعا عجیب و غریب مثل خودش رو جمع کرده، پیدا کرده که هر کدوم یه گوشه کار رو می‌گرفتن. مثلا یکی مواد بیهوشی می‌دزدید، یکی ابزارهای مختلف می‌دزدید، نگه می‌داشت، یکی دوربین‌ها رو راه مینداخت، یکی هم که خب خود اون عمل‌های وحشیانه رو انجام میداد. و سوای لیدر گروه که همون مریسه، ما قراره با چند تا اسم دیگه هم آشناشیم که این اسامی دیگه مستعار نیست. اولیش دیمین 36 ساله بود. دیمین هم باید یادتون باشه دیگه، همون اسکورتی که قبلا اومد و آلت تناسلی مریس رو براش قطع کرد. الان دیمین هم اومده بود و عضو این گروه شده بود که این کارو بیشتر انجام بده، چون براش دیدن یا انجام دادن این کار لذت بخش بود. نفر بعدی یک مرد 61 ساله بود به اسم دیوید. دیوید یک کارمند بازنشسته بیمارستان بود و وقتی میگم کارمند بازنشسته بیمارستان یعنی اینکه فقط تو بیمارستان کار میکرده، کارهای اداری یا حالا نمیدونم شاید مثلا نظافتی، ولی تو تیم پزشکی نبوده، تو خدمات پزشکی کار نمیکرده. پس به این معنیه که اصلا قرار نیست چیزی از جراحی بلد باشه. نفر بعد جنس 38 ساله بود، کارآموز دامپزشکی که خب بازم هیچ ربطی به انجام کارهایی که دارن رو بدن انسانها میدن نداره. نفر بعدی پیتر 67 ساله بود که عضو سابق انجمن سلطنتی شیمیدانها بود. چند نفر دیگه هم بودن، حالا من دیگه نمیخوام هی اسم تو اسم بیارم. اما یک نفر دیگه رو هم میخوام بهتون بگم، یک پسر 17 ساله. و بله، مریس با توجه به اون مهارت مخ زدن و دستکاری ذهنی که بلد بود انجام بده، تونسته بود یک پسر 17 ساله رو وارد این دنیای مریض بکنه. اسم این پسر جیکب بود و از 17 سالگی تا 23 سالگیش توی این گروه میمونه. یعنی حدود 6 سال تحت نفوذ و تأثیر روانی مریس و احتمالاً بقیه اعضای گروه بوده. الان زیرزمین مریس تبدیل شده به پاتوق این کار، یک نسخه دارک و واقعاً ترسناک از کارهایی که دارن با آلت تناسلی آدم‌ها میکنن. و فقط همین نیست، دیوارهای اون زیرزمین پر از عکس‌های وحشتناک از فتیش‌های خیلی وحشی و اینجور چیزا بود. یک عالم دوربین و نور و اینا همیشه آماده بودن که از این اتفاقها فیلم برداری کنن. و بالای در اون زیرزمین نوشته شده، یعنی یک تابلو زده شده بود، اتاق بازی تئو 24/7. تئو اسم مستعاری بود که مریس به خودش توی این وبسایت ها داده بود. حتی بالای تختش یک شیشه‌ای بود از بیضه ها و آلت تناسلی خودش که اینا رو تو اون شیشه نگه داشته بود و به عنوان قاب گذاشته بود اون بالا. قاب نه، چی میگن، یه چیز واسه دیزاین. و الان مریس فکر میکنه داره نهایت فانتزیش رو زندگی میکنه تو این دنیا. یه نکته که خیلی مهمه، بعدها مریس ادعا میکنه که همه چیز با رضایت انجام میشد. میگه هیچ کاری بدون رضایت و درخواست طرف مقابل نبوده. ولی واقعیت اینه که این حرفها اصلاً با مدارکی که وجود داره جور در نمیاد. چون مریس خیلی اصرار میکرد. میدونید از اونا بود که اگر یکی میگفت نه، اینقدر اصرار میکرد به یه چیزی تا طرف بگه باشه فقط دست از سرم بردار. و اگر این تحت فشار گذاشتن نیست، اگر این زورکی رضایت یک نفر رو گرفتن نیست، پس چیه؟ رضایت یک نفر یعنی شما بهش میگی که میخوای فلان کارو کنی، اونم میگه نه تموم شد و رفت. دقت کردید؟ تموم شد و رفت دیگه، نباید بحثو ادامه بدی. یا مثلا توی مدارکی که بعدها پیدا میشه، مریس یک پسر 16 ساله رو کشونده بود تو خونه‌اش به بهانه‌های دروغ و ازش سوء استفاده جنسی کرده بود. بهش تعرض جنسی کرده بود و از این پروسه فیلم هم گرفته بود. و کلا چنین ویدیوهایی خیلی زیاد توی سیستمش داشت. خیلی از آدم‌ها بودن که اصلا دوست نداشتن ازشون فیلم گرفته شه، ولی خب مثلا مریس بهشون اینجوری گفته بود که این فیلم‌ها رو پاک می‌کنم یا این فیلم‌ها فقط برای خودمه، در صورتی که این فیلم‌ها رو داشت در معرض عموم قرار میداد و توی اون وبسایت‌ها آپلود می‌کرد. افرادی که برهنه بودن توی آسیب پذیرترین شرایط ممکن قرار داشتن و صورت‌هاشون هم کاملا توی دوربین معلوم بود. یعنی این مدلی نبود که مریس صورتی رو حتی شطرنجی کنه. مریس واقعا شخصیتش این مدلی بود که به هیچ چیز و هیچ کسی به جز امیال و لذت جنسی خودش اهمیت نمیداد. ذهن آدم‌ها رو دستکاری میکرد، حالا خیلیاشون رو گول میزد، یه سریا رو هم همین جوری با نقشه و دروغ میکشون توی اون زیر زمین و زجر کشیدنشون رو میدید فقط واسه اینکه خودش حال کنه. You know, getting his rocks off. و از یه جایی به بعد میاد یه کار جدید دیگه میکنه. اگر فکر کردید سورپرایزش قراره تموم شه، اشتباه میکنید. مریس همیشه یه چیزی داره که هی ما رو سورپرایز کنه. یک وبسایت پخش ویدیو میسازه، یه چیز مثلا تو مایه‌های همین یوتیوب، ولی خب خیلی دارک تر دیگه، به اسم The Unique Maker، یعنی سازنده خواجه. حتی اشتراک پولی هم براش گذاشته بود و لول های مختلفی داشت.
از لول بیسیک گرفته تا پریمیم و وی آی پی که خب اون سطح آخری حدود 100 پوند در ماه بود و کسی که این اشتراک آخریه رو میگرفت میتونست خیلی چیزای بیشتر و دارکتری ببینه. مریس شدیداً تو فاز شکنجه جنسی هم بود، یعنی این همه که از علایقش بود اصلا. پس کلی ویدیو وجود داشت، خودش این ویدیوها رو ساخته بود از بلاهای وحشتناکی که داشت سر مردهای دیگه می آورد. و وقتی میگم بلا یعنی چی؟ بذارید چند تا نمونهشو بهتون بگم. مثلا برق وصل میکرد بهشون، اوکی؟ چون الان با خودتون فکر کنید مثلا شاید با یه چیزی کتکشون میزد، نه خیر. یا سوزن رو در جاهایی فرو میکرد که هیچ وقت نباید توی اون جاها سوزن فرو بره، نقاط خیلی حساس یا خطرناک بدن بود. سوای اون اشتراک ماهانه یک بخش دیگه توی این سایت وجود داشت که آدم‌ها میتونستن پول بدن و ویدیوهای بیشتری ببینن. حالا این ویدیوهای بیشتر چیا بود؟ ویدیوهای واقعا وحشتناکی. مثلا طرف میتونست پول بده تا آلت‌های تناسلی قطع شده واقعی رو ببینه یا پروسه قطع شدنش رو واقعی ببینه، یا مثل ایبی میتونستن خرید کنن از این سایت. اونم چی؟ همین آلت‌های تناسلی قطع شده رو میتونستن سفارش بدن و بخرن. یعنی شما مثلا وارد این سایت میشدی، یک آلت تناسلی رو میدیدی که قطع شده و میگفتی این موجوده و اگر موجود بود میتونستی بخری و داشته باشیش. بچه‌ها من تنفس نیاز دارم. یعنی چی؟ یعنی مثلا در خونه یک نفر رو میزدن و میگفتن منبول سفارشیتون رو براتون آوردیم، لطفاً اینجا رو امضا کنید. مرسی بفرمایید، اینم منبول قطع شده شما، صحیح و سالم و سیخ. بعد کاستومر ساپورت هم داشت این وبسایتش. مثلا اگر منبول اشتباهی رو برای یکی ارسال میکردن، طرف با کی صحبت میکرد؟ ریترنش میدادن یا ریپلیسمنت میزدن؟ خیلی سوال برام پیش اومده. مریس تمام اون آلت‌های قطع شده رو فریز میکرد و توی فریزر خونش نگه میداشت، آماده برای اون خریدارهای کمیابی که ممکن بود این چیزها رو اوردر بدن. و نکته ترسناک اینه که واقعا چند نفر این آلت‌های تناسلی فریز شده رو اوردر میدن، اوکی؟ یعنی واقعا چنین بسته‌ای براشون ارسال میشه. بعد هیچ قیمت بالایی هم نداشتن این آلت‌ها و بیضه ها. یادتونه که مریس به اون مرد گفته بود من تا $20,000 میتونم برای آلت تناسلیت مشتری پیدا کنم؟ خب اینا کاملا چرت و پرت محض بود، به خاطر اینکه یه سری از این آلت‌های تناسلی رو فقط به قیمت 20 الی 30 پوند فروخت. 20 الی 30 پوند. یعنی تو کل سالهایی که داشت این کارا رو انجام میداد، یه چیز هولوش شاید 700 پوند تونسته بود از این کار به جیب بزنه. و کاملا مشخصه که قضیه مریس اصلا مالی نبود. چندین و چند سال شما تمام وقتت رو روی همچین چیزی بذاری، با جون بقیه بازی کنی، حالا میگیم به خاطر پول. موضوع اینه که اصلا پول زیادی به دست نمی آورد از این کارا. این وبسایت اواخر سال 2017 یا اوایل سال 2018 راه اندازی شد و بچه‌ها توی دارک وب نبود، اوکی؟ یعنی روی یک وب کاملا معمولی بود، همین وبی که ما داریم توش ویدیو نگاه میکنیم، همین وبی که ما داریم ازش استفاده میکنیم. یعنی با یک سرچ ساده گوگل یک نفر میتونست خیلی راحت این وبسایت رو پیدا کنه و چقدر زیاد هم سرچ شده بود. تو اون 3 سال خورده‌ای که این وبسایت فعال بود، حدود 23,000 عضو از سراسر دنیا گرفته بود. توی کل سال 2018 مریس کلی اختصاصی انجام داد که بعضیاش به خونریزی‌های فاجعه بار ختم شد. مردایی که روی تخت از شدت درد به خودشون میپیچیدن، فریاد میزدن و میگفتن نمیخوایم بمیریم. و مریس با اینکه این همه منبول بریده بود، ذره پیشرفت نکرده بود. همچنان هر قصابی که انجام میداد، نمیتونیم واقعا بگیم جراحی، هر قصابی که انجام میداد به همون اندازه بار اول ترسناک و داغون بود. و یه نکته دیگه که خیلی برای من عجیبه، از اون زیر زمین صدای جیغ و داد و فریاد خیلی زیاد بلند میشد. چطوری بود که یک نفر حتی به پلیس زنگ نزد؟ خیلی وحشتناکه. میدونی یک زیرزمین کریپی کنارت باشه و هی هر از گاهی از توش صدای جیغ و داد بیاد. من یکی که چمدون لوازمم جمع میکنم میرم از اون شهر. نمیدونم چجوری مردم به پلیس زنگ نزده بودن، چون همسایه داشت مریس. توی تمام این کارها جیکب همون پسر 17، یعنی همون پسری که 17 سالش بود وارد این کارها شد با مریس، همچنان در کنارش بود و مریس رو مثل یک بت میدید. رسما با دقت هر چیزی که مریس میگفت رو گوش میداد، نوت برداری میکرد و این مدلی بود که وای خدای من، مریس یک مرد فوق العاده است. تا اینکه یه روز از سوگلیش که جیکب بود میخواد که بیا من میخوام یکی از پاهای خودم رو قطع کنم، تو هم تو این پروسه کمکم کن. و بله،
مریس به این لول رسیده بود که من دوست ندارم یکی از پاهامو داشته باشم و میخوام یکی از پاهامو قطع کنم. قرار بود این کار رو هم با فرو کردن پاش توی یک سطل پر از درای آیس انجام بده. انقدر پاشو توی اون سطل بذاره تا اساساً پاش از بین بره و میخواست انقدرم پاشو نگه داره که مطمئن شه وقتی میره بیمارستان دیگه کسی نمیتونه پیوند بزنه پاشو و مجبورش هم پاشو ببرن. خلاصه دقیقاً توی فوریه سال 2019 این کار رو انجام میده. جیکوب میاد به مریس 42 ساله توی این پروژه بزرگ انجماد پا کمک میکنه. مریس رو میفرستن بیمارستان، جراحیش میکنن، قطعاً پاشو نتونستن نجات بدن، پاشو قطع میکنن و بعد از مدتی مریس از بیمارستان مرخص میشه و الان به عنوان یک شخص از کار افتاده ثبت شده و یه سری بنفیتس داره میگیره. یعنی چی؟ یعنی ماهیانه دولت یک پولی بهش میده و مریس تونسته بود چه هولوش 18,000 تا از دولت برای همین بنفیتس بگیره. میدونید برای پروسه‌ای که برای خودش انجام داده بود، پای خودش رو قطع کرده بود و تا قبل از این مامانش داشت رنت اون زیر زمین و خونش رو میداد. این خیلی برای یک آدم 40 خورده ساله عجیبه. تو این سن مامانت پول رنت خونت رو بده؟ مریس عاشق این بیپا بودنش بود و بریم سراغ یک مرد دیگه‌ای که وارد زندگی مریس میشه که اسمشو میذاریم مایکل. مثلا یه جا مایکل وقتی که مریس رو میبینه که یه پا نداره و ازش میپرسه که چه بلایی سر پات اومده، مریس خیلی راحت بهش میگه نمیدونم، فکر کردم خیلی کول میشه آدم یه پا نداشته باشه و خب منم امتحانش کردم. بعد با ذوق و شوق شروع میکنه جزئیات این اتفاق رو برای مایکل تعریف کردن و تمام مدت از مرور این خاطرات داشت لذت می‌برد. مایکل از طریق اینترنت با مریس آشنا شده بود obviously، ولی بیشتر در رابطه با BDSM و شکنجه شدن و اینجور چیزا، شکنجه های جنسی اومده بود تا حالا با مریس آشنا شد. یعنی مایکل اصلا تو فاز نالیفیکیشن نبود، اومده بود که مریس رو ببینه که یه سری کارهای کینکی و مربوط به BDSM انجام بدن و نه نالیفیکیشن. پس میره خونه مریس یا حالا زیرزمین مریس که یه سری روابط جنسی داشته باشن با هم دیگه و طبق معمول مریس میخواست همه چیز رو ریکورد کنه. ولی وقتی کارشون تموم شد خیلی یهویی مریس یک سرنگ در آورد و فرو کرد تو شونه مایکل و این دارو یک داروی مسدود کننده تستوسترون بود و این همون آقاییه که بعدها میاد و ادعا میکنه که همه چیز با رضایت دو طرف بود. خب شدیداً ناراحتی بینشون پیش میاد. مایکل میره، اما به طرز عجیبی بعد از این حمله خیلی دارک بازم با هم در ارتباط بودن. نمیدونم چرا بعضی آدم‌ها هیچ استانداردی برای روابطشون ندارن و این واقعا منو اذیت میکنه. اما خب یه موضوعی که خیلی مهمه، مایکل اون زمان شدیداً لنگ پول بود و مریس مثل همیشه بهش این قولو داده بود که ببین اگر بذاری من یه تیکه از اعضای بدنت رو قطع کنم میتونیم بفروشیمش و پول خوبی هم گیرت میاد. و یادمون نره که مریس یک آدم منیپیولیتور و کاملا دروغگوه و خیلی راحت میتونه ذهن بقیه رو دستکاری کنه. به مایکل میگه حدود 5,000 تا برای برداشتن ویزه و حدود 20,000 تا واسه آلت گیرت میاد. خب ما میدونیم این قیمتا کاملا پرت و پلاه دیگه. ما میدونیم که این آدم اون چند تا آلت تناسلی هم که توسط وبسایتش تونست بفروشه حدود 20 40 50 پوند فقط گیرش اومده بود بابت هر کدوم. و مریس رسما دیگه وارد قاچاق اعضای بدن شده، جرماش همینطوری داره بیشتر و بیشتر میشه. اما ما میدونیم که مریس داره چرت و پرت میگه. مایکل نمیدونست و مایکل واقعا فکر میکرد یک نفر مثلا بالای 20,000 پوند میخواد بابت منبولش بده. پس میاد به زیرزمین مریس و قرار میشه که بیضه هاش رو دونه دونه لایه گیره بذارن و این کار رو هم میکنن که از شر بیضه هاش خلاص شه. حالا مایکل داره از درد به خودش میپیچه، حدود 1 ساعته که دیگه اصلا بیضه هاش رو حس نمیکنه و مریس اونجا میگه که اوکی حالا میتونیم گیره ها رو باز کنیم. اما مشخص نیست به چه دلیلی مایکل همون موقع نمیره بیمارستان. الان توی این خط زمانی باید میرفت بیمارستان تا به صورت امن حداقل توی بیمارستان بیضه هاش رو ببرن دیگه. ولی مایکل این کار رو نمیکنه. به جاش با همون درد شدیدی که داشت برمیگرده خونش و خب طبیعتاً بیضه هاش شروع میکنن به ورم کردن تا جایی که دیگه اندازه واقعا طالبی شده بودن. مایکل از این وضعیتی که توش قرار گرفته عکس میفرسته برای مریس و بهش میگه که ببین بیضه هام خیلی وحشتناک بزرگ شدن و واقعا پنیک کرده بود و مریس بهش میگه که
اصلا نگران نباش، این خیلی پروسه طبیعیه، ولش کن، بذار همینجوری روند طبیعیش طی شه. حالا مایکل داره از درد تو تخت به خودش میپیچه که یک نوتیفیکیشنی روی گوشیش میاد، میبینه ویدیوش روی وبسایت پست شده و همینطوری داره کامنت میگیره. آدم‌هایی که دارن مینویسن وای این ویدیو روزمو ساخت، مورد علاقم بود، وای من الان پروفایل این آدمو سابسکرایب میکنم، خیلی داغه، آتیش آتیش آتیش، عاشق این ویدیو شدم، چطوری میتونم بیشتر ببینم. و این در حالیه که مایکل واقعا داره از نظر فیزیکی درد و عذاب میکشه. همچنان مایکل نرفته بیمارستان و یکم بعد دار و دسته و نوچه های مریس جمع میشن و تصمیم میگیرن که اوکی خودمون بیضه هاش رو قطع کنیم ببریم. و دقت کنید همیشه این کار رو میسپردن به بیمارستان. اونا معمولا خودشون بیضه ها رو قطع نمیکردن چون خب کلی لوله و اینجور چیزا توی بیضه وجود داره، شریان های اصلی وجود داره و خیلی کار خطرناکیه. یک ایر بی ان بی میگیرن، شروع میکنن به قطع کردن بیضه های مایکل تا اینکه وسط های کار جراح ما میفهمه که خیلی گند زده و الان توی شرایطی ان که نصف راهو رفته بود مریس و میدونی مثل یه اره‌ای بود که گیر کرده بود، نمیتونست کامل ببره، نمیتونست درش بیاره چون الان مایکل کاملا بدنش باز شده، میدونی اون قسمت باز شده. وای. و الان همه توی اون اتاق ایر بی ان بی پنیک کردن و واقعا نگران شدن چون خونریزی مایکل خیلی زیاده و کم کم داره بیهوش میشه و میترسن که بمیره. پس به سرعت بالاخره عقل کلها همه مغزاشونو میذارن رو هم، به این نتیجه میرسن که بفرستیمش بیمارستان. در نهایت بیضه های مایکل رو دکترها برمیدارن و مایکل حتی 1 سنت از اون پولی که مریس بهش قول داده بود رو نمیبینه و مریس داره از 2 چیز لذت میبره، هم از نظر جنسی از اینکه چنین عملهایی رو میبینه و هم این حس که یک نفر دیگر رو توی دنیا داره مثلا خاجه میکنه، این بهش یه جور دیگه ای حال میداد. به علاوه اینکه کل ویدیوها رو هم برای خودش نگه میداشت، پست میکرد و خب براش تبدیل به یک تفریح شده بود دیگه. و ما فراموش نکنیم مایکل هیچ وقت این کار رو انجام نداده بود چون مثل خیلی از آدمهای دیگه توی این پرونده از اندام جنسی خودش بدش میومد. مایکل فقط این کار رو انجام داد چون شنیده بود که 20,000 تا گیرش میاد و واقعا لنگ پول بود و الان هیچ گیرش نیامده بود. منبول خود را برباد داد برای هیچ. حالا دوباره برگردیم به بیمارستانی که مایکل الان خوابیده و یک دکتری میاد بهش میگه که ببین میخوای با یک روانشناس صحبت کنی؟ مایکل هم قبول میکنه و با این روانپزشک صحبت میکنه و همه چیز رو صادقانه و کامل برای این روانپزشک تعریف میکنه. اون روانپزشک یا حالا تراپیست، من نمیدونم کدومشون بود، ولی حالا anyway بهش میگه که ببین چیزایی که داری تعریف میکنی خیلی دارکه، یا خودت میری پیش پلیس و همه اینا رو گزارش میدی یا من مجبورم به پلیس بگم. پس توی نوامبر 2020 مایکل وقتی که از بیمارستان مرخص میشه میره اداره پلیس همون محلشون و همه چیزو واسهشون تعریف میکنه. بعد دست خالی هم نرفته بود، یه دونه پندرایو همراهش بود که توش 5,000 تا پیام واتساپ و 100 تا عکس از حداقل 29 قربانی مختلف داخلش بود. پلیس تازه خبردار شده که یک نقطه‌ای توی شهر توی یک زیرزمینی چه خبره و تا مارچ 2021 پلیس یک عالمه اویدنس جمع میکنه اونقدری که میتونه از دادگاه حکم بگیره و به زیرزمین مریس حمله کنن. و وقتی که وارد زیرزمینش میشن یک بیسمنت ساده رو نمیبینن، یک شکنجهگاه واقعی داشتن میدیدن. مریس زیرزمینش بود، حضور داشت، همونجا دستگیر میشه، میبرنش به اداره پلیس و یک گروه زیادی از پلیس ها مونده بودن تا اون زیرزمین رو بگردن چون بچه‌ها خیلی چیزای زیادی تو اون زیر زمین بود که نیاز داشتن برای اویدنس و واقعا هم یک گنجینه بزرگی از مدارک اونجا بود. اون فریزری که توش پر آلت تناسلی و بیضه فریز شده بود پیدا شد، یعنی پیدا که خب همون یه بره اتاق بود دیگه. دیدنش، در فریزر رو باز کردن و دیدن توش پر از اندام جنسی فریز شده است، بیضه هایی که توی شیشه های مربا نگهداری شده بودن و البته اعضای بریده شده خود بدن مریس هم اونجا بود. تمام ابزار
ابزار شکنجه و وسایل جراحیشو پیدا کردن، گیره ها، پنسا، تیغای جراحی. بعد رفتن سراغ وسایل الکترونیکیش و اونجا یک چاه بی پایان از وحشت پیدا شد. اوکی، محتوای تعرض جنسی به حیوانات، تصاویر بسیار بسیار نامناسب از کودکان. و این تصاویر نامناسب که میگم، من نمیتونم یه سری اصطلاحاتو به خاطر قوانین یوتیوب بگم، ویدیوهای خیلی خیلی بد از کودکان. فکر می‌کنم پوینتمو گرفتی. و حتی یه سری حرف، یه سری تکست از خود مریس پیدا میکنن که توی این تکست ها ادعا کرده بود که یه بار با یک بچه 8 ساله رابطه جنسی داشته، که خب البته همون تعرض جنسی میشه، ولی حالا کلمه‌ای بود که مریس به کار برده بود. پلیس الان باید بیفته به جون هزاران تکست و 400 ساعت فیلم هایی از جراحی‌هایی که مریس انجام داده، شکنجه هایی که ریکورد کرده به عنوان یادگاری برای خودش نگه داشته بود. و این پرونده انقدر ابعاد دارک و وحشتناکش زیاد بود که تیم تحقیقات پلیس تقریبا داشتن 4-5 برابر بیشتر از یک پرونده قتل براش وقت میذاشتن. حجم تحقیقاتش انقدر زیاد بود. ولی نکته عجیب این کیس میدونید چیه؟ این پرونده اصلا تبدیل نشد به یک بمب خبری، اونم درست در حالی که همین چند سال پیش داشته این اتفاقا میافتاده. اما چرا تبدیل نشد به یک بمب خبری یه همچین پرونده انقدر دارکی؟ جوابش ساده است. مقامات نمیخواستن صدای این کیس در بیاد. اولا اینکه کنار هم چیدن تیکه‌های پازل این پرونده خیلی کار پیچیده‌ای بود. به خاطر اینکه هر کسی که توی این پرونده به نحوی دخیل بود، حالا پاش به عنوان قربانی، دلش میخواست ناشناس بمونه. و خب داستان همشون هم شبیه هم بود دیگه. و اون طرف هیچ کدومشون نمیخواستن که پا پیش بذارن، نمیخواستن اسمی توی این پرونده بیارن، به خاطر اینکه اسم خودشون هم میومد بالا. چون ببینید اکثر کسایی که داشتن این جراحی‌ها رو انجام میدادن، این جراحی‌ها روشون انجام شده بود، زندگی‌های نرمالی داشتن و آدم‌های معمولی بودن توی جامعه. آدم‌های مختلفی رو دور و برشون داشتن، دایره بزرگی از دوستان رو داشتن، شغل‌های مختلف داشتن و دلشون نمی‌خواست که بقیه متوجه شن که اینا همچین اتفاقی براشون افتاده. چون هیچ کدوم اون اطرافیانشون از امیال درونی این آدم‌ها یا اون کامیونیتی نالیفیکیشن و اینجور چیزا اصلا با خبر نبودن. بعدم اینکه پلیس دلش نمی‌خواست آدم‌های دیگه این پرونده رو بشنون و حالتشن که خب یاد گرفتیم ما هم بکنیم. در نهایت هم وقتی یک نفر صحبت کرد، امپراتوری مریس از هم پاشید. اتهام اصلیش وارد کردن آسیب جسمی شدید به دیگران بود. قرار بود بدون وثیقه توی بازداشت بمونه تا حالا دادگاه‌هاش شروع شه. از اون طرف دونه دونه هم داشتن اون افرادی که تو تیمش واسه خودش جمع کرده بود و دستگیر می‌کردن دیگه. خیلی از این آدم‌ها به پلیس این مدلی توضیح دادن و صحبت کردن که ما خیلی از این جراحی‌های قاچاقی و زیرزمینی رو انجام میدادیم به خاطر اینکه دچار آشفتگی جنسی بودیم و خب سیستم بهداشت گزینه دیگه‌ای برای ما نداشت. علاوه بر انگیزه‌های جنسی که مریس داشت، به خاطر اون بخشی که می‌خواست خودش رو معلول کنه، روانپزشکان متوجه چیز دیگه شدن. گفتن که یک اختلالی داره به اسم BID. این یک اختلال روانیه و توش اون شخص درک و تصویر ذهنیش از فیزیک بدنش متفاوته. یعنی درکی که داره با فیزیکی که داره با هم مچ نیست. در نتیجه آدم‌هایی که دچار این اختلال هستن از جایی به بعد کلافه میشن و دلشون میخواد که اون اعضای بدن سالمشون رو قطع کنن. حس میکنن که داشتن اون اعضای بدن براشون اشتباهه. میدونید، حس میکنن درست نیست که ما اون عضو از بدنمون رو داشته باشیم، یک تیکه بیگانه است، اضافیه. زندگی با این اختلال خیلی سخته و خب تراپی های خاص خودش رو هم داره. تو دادگاه مریس گفت که عملایی که خودش شخصا انجام داده باعث شده حس قدرت پیدا کنه، واسه همین میخواسته این حس قدرت رو به بقیه هم منتقل کنه. در واقع جملهش این بود که میخواست به بقیه هم هدیه بده. تیم دفاعش میگن تمام کسایی که اومده بودن و این عمل روشون انجام شده با رضایت کامل خودشون بود، که خب این حرف هم دروغه. ما بررسیش کردیم در طول کیس و مریس هم اعلام بیگناهی میکنه. اعلام بیگناهی یعنی چی؟ یعنی دادگاه‌های طولانی‌تر، هزینه بیشتر و خب این اصلا شرایط ایدئالی نیست، چون باعث میشه که پرونده عمومی شه و خیلی سر صدا کنه، در حالی که ما گفتیم پلیس ترجیح میداد این پرونده خصوصی بمونه که کاپیکت نشه و بعضیا تقلید نکنن. اما خب یک قانونی وجود داره که من خیلی خلاصه میخوام بهتون بگمش. این قانونم اینه که یک شخص نمیتونه رضایت بده که سطح جدی از آسیب بهش وارد شه. یعنی حتی اگر یک مجرمی ادعا کنه که فلان آدم خودش با رضایت خودش خواست که من این بلاها رو سرش بیارم، طبق این قانون
هیچ رضایتی صحت نداره و باز هم شما مجرمی و نباید اون کار رو میکردی. تیم وکلای مریس هم متوجه شدن که اگر مریس بخواد خیلی روی این من بیگناه همش پافشاری کنه، بر اساس این قانون حکم خیلی بدتر و شدیدتر و سختری میگیره. پس مریس سریع اعترافش رو به گناهکار تغییر داد. سوای تمام اتهامایی که تا اینجا داشت، از جمله آسیب رسوندن به بقیه، محتوای جنسی حیوانات و کودکان، یه چیز دیگه هم توی مدارک پیدا کردن که واقعا نکس لول بود و من اینو میتونستم از اول پرونده بگم ولی نگفتم. میخواستم اینجا بهتون بگم مریس حتی بعضی از اعضای بدنی که قطع کرده بود رو پخته بود و خورده بود و بله بچه‌ها، پای کنیبالیزم هم وسط بود توی اتهاماتش. حالا با این حساب حتی با وجود اعتراف به گناه حبس سنگینی در انتظارش بود و این موضوع خوردن اعضای بدنی که قطع کرده بود توی مدارک وجود داشت و واقعا حال به هم زنه. یعنی این آدم از هر کار مریضی که میکرده فیلم میگرفته و باز هم من میگم بیچاره پلیس هایی که باید همچین ویدیوهایی رو میدیدن. بهش حبس ابد با گذروندن حداقل 22 سال و بعد زدن آزادی مشروط میدن، در حالی که بقیه اعضای اون بندی که درست کرده بود حکمای بین 2 تا 12 سال گرفتن. ولی با وجود این که الان تمام این مردها دستگیر شده بودن و پشت میله های زندان بودن و دیگه آزاد نبودن که بتونن مردم رو سلاخی کنن، اونم درست توی یک بیسمنت کریپی خیلی کثیف، الان یک موج را افتاده بود. مریس یه چیز رو استارت زده بود که دیگه نمیشد متوقفش کرد. دوستای آنلاینش شروع کرده بودن پا گذاشتن جاپای مریس و کلی پرونده کاپیکت استارت خورده بود، چیزی که دقیقاً پلیس نمیخواست اتفاق بیفته و افتاد. مثلا یک کشیش 79 ساله‌ای توی سال 2025، یعنی همین چند وقت پیش، دستگیر میشه، میفرستنش زندان چون آلت یک مرد دیگر رو با قیچی بریده بود. و بله بچه‌ها، یک کشیش یا یک جراح، و بله این آقا یک جراح واقعی بود، یک جراحی که چنین کار مشابهی رو انجام داده بود و اینا فقط همه تو انگلیس. من داستان کاملشون رو براتون تعریف نمی کنم به خاطر اینکه آلردی ویدیو طولانی شده و من نمیخوام داستان تو داستان بیارم. فقط یه خورده مثالی زدم که منظورم رو بتونید بهتر متوجه شید. اما اگر دوست دارید که سراغ این کیس ها هم بریم، حتما برام کامنت بذارید. ولی خب فعلا قولشون نمیدم. واقعا نیاز دارم از این فضای کندن آلت تناسلی و نمیدونم اعضای بدن دیگران رو خوردن و این چیزا یه ذره فاصله بگیرم. یعنی اصلا خیلی فضای این کیس برام سمی بود. خلاصه که مریس الان توی زندان، خوشبختانه دیگه قرار نیست حالا آزاد شه تا چندین سال دیگه که شاید بتونه مثلا اولین درخواست آزادی مشروطش رو بزنه. حالا اینکه قبول کنن یا نه واقعا معلوم نیست. کیس امروز مقتول نداشت، اما انقدر سنگین بود، انقدر ابعاد عجیب داشت که من حس کردم ترک خوردم از نظر منتالی. میدونیم فقط با کاور کردن کیس ترک خوردم و این همه چیزهایی بود که ما توی اپیزود امروز داشتیم. خیلی ممنونم که با یک پرونده جنایی دیگه همراه هم بودید. یادتون باشه لایک ها و سابسکرایب کردن هاتون خیلی به من کمک میکنه. اگر رفقایی دارید، اطرافیانی دارید که محتوای جنایی رو دوست دارن، خیلی ممنون میشم و البته خوشحال که کانال رو براشون بفرستید و حتما برام کامنت بذارید. اوکی، یعنی این پرونده از اون کیسایی که من خیلی هیجان زده میخوام بیام کامنتاشو بخونم. و اما آوتفیت امروز نمیدونم این بونگلاش میفته توی دوربین یا نه، یه ذره برقیه، برقای خیلی ریز داره، برق میشه، نمیدونم، شاینیه منظورمه. و کلا دی تایم شاین خیلی ترند شده این روزا. من خودم تو خیابون خیلی میبینم. میدونین جالبیش چیه؟ قبلا اینجوری بود که مثلا یک لباسی که اگر برق داشت و شاینی بود و اینا رو مثلا شما توی شب با هم میپوشیدی توی یه سری مجالس خاص و اینجور جاها. ولی الان به خاطر این ترند، این مدلی که شما میتونی در طول روز هم بپوشی و خیلی هم کژوال باشه و کسی هم مثلا تعجب نکنه. من کلا هم رنگش رو خیلی دوست داشتم، فکر کردم که خیلی گوگلیه، هم حس کردم به رنگ پوستم میاد و همینطوری که عاشق مدل آستینا شدم. نمیدونم، خیلی راحتم توش، چون میدونستم پرونده امروز طولانیه، میخواستم یه چیز راحت بپوشم و خیلی از انتخابم خوشحالم. اما حالا چرا این رو برای کیس امروز انتخاب کردم؟ احساس کردم اگر فضای اون زیرزمین رو بخوایم مثلا با رنگ یک لباس توصیف کنیم، این رنگی بود. خیلی این رنگو دوست دارم ولی اون زیرزمین لجن بود بچه‌ها. خودم برام عجیبه در عین حال که این لباس رو خیلی دوست دارم،
به وایب زیرزمین مریس رو داد. شاید واسه رنگشه، شاید واسه این نخای طلایی و قنبول منبول متالیک توی لباسه، نمیدونم، به نظر حس اون تیغای جراحی که استفاده میکرد و چیزای فلزی که توی بیسمنت داشتش تا منبول بقیه رو قطع کنه میداد. ولی کلا وقتی داشتم کمد لباسمو نگاه میکردم انگار این لباسه بهم گفت من را انتخاب کن برای کیس امروز، من را بپوش. اشیا با شما حرف نمیزنن؟ اشیا با من حرف میزنن. بازم ممنونم که با من توی این کیس همراه بودید. اگر هنوزم دارین صدامو میشنوین دوباره بهتون یادآوری میکنم حتما واسم کامنت بذارید اگه نذاشتید. مراقب خودتون باشید. به زودی با یه پرونده عجیب دیگه میام سراغتون.